همکاران عزیز و گرامی و همینطور عزیزانی که ما را از طریق اپلیکیشن کانون یوتیوب همراهی میکنند و ما رو میبینند. امیدوارم که عصر یک شنبه خوبی داشته باشید و در کنار هم در مشارکت با هم جلسه خوبی رو پشت سر بگذاریم. امروز یک شنبه 11 دسامبر 2022 رأس ساعت 17 به وقت اروپای مرکزی جلسه خودمون رو آغاز میکنیم. جلسه کمیته دفاع از حقوق پیروان ادیان مربوط به منطقه جنوب آلمان. امروز در خدمت سه سخنران هستیم. جناب آقای علی فروتن با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق پیروان ادیان در آبان‌ماه 1401. در خدمت نفر بعدی آقای دادخواه هستند که ایشون سخنرانیشون رو با موضوع اعلامیه حذف تمامی اشکال تعصب و تبعیض بر مبنای دین یا عقیده مواد 3 و 4 و مقایسه اون با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایراد خواهند کرد سخنرانیشون رو، و در انتها همراه هستیم با سرکار خانم لیلا رمضان با موضوع پیروان آیین بهائی ایرانی در گذر تاریخ. در انتهای هر بخش عزیزان اگر نقطه نظر یا پیشنهادی دارن میتونن با نشون دادن علامت دست نشان همراهی کنن بنده رو تا بتونیم ما رو در اختیارشون بذاریم و نقطه نظراتشون رو بشنویم. در انتهای جلسه ما بحث آزاد رو خواهیم داشت، حقوق اهل سنت بالاخص کردان عزیز، که در این مورد با دوستان عزیز به بحث و گفتگو خواهیم نشست. من پیشاپیش از عزیزانی که در این جلسه بنده رو همراهی میکنن کمال تقدیر و تشکر رو دارم. آغاز میکنیم جلسه‌مون رو با جناب آقای فروتن. از ایشون دعوت میکنم گزارش تحلیل موارد نقض رو در آبان ماه 1401 به سمع و نظر شما برسونن. جناب آقای فروتن عزیز، مایک در اختیار شماست، بفرمایید. با سلام خدمت همه دوستان عزیز حاضر در جلسه، با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق پیروان ادیان در آبان ماه 1401 در خدمت شما هستم. ماده 18 اعلامیه جهانی حقوق بشر: هر کس حق دارد که از آزادی فکر، وجدان و مذهب بهره‌مند شود. این حق متضمن آزادی تغییر مذهب یا عقیده و ایمان می باشد و نیز شامل تعلیمات مذهبی و اجرای مراسم دینی است. هر کس می تواند از این حقوق یا مجتمعاً به طور خصوصی یا به طور عمومی برخوردار باشد. حاکمیت کنونی ایران و سران آن اعتقاد دارند که برخی از گروه‌های مذهبی دشمنان کشور هستند، زیرا باورهای مذهبی آنها ممکن است وفاداری به نظام را دچار چالش کند و به بهانه حفظ امنیت سیاسی سرکوب فعالیت‌های مذهبی را سرلوحه عناد با ادیان دیگر را قرار دادند. ربوده شدن امام جماعت روستای شیناباد پیرانشهر و همسرش. نیروهای امنیتی ساعت 5 بامداد روز چهارشنبه 27 مهر 1401، 19 اکتبر 2022، به منزل زانا خوشامن امام جماعت روستای شیناباد پیرانشهر هجوم برده و وی را همراه با همسرش سنور قادری بازداشت کردند. بازداشت این زوج جوان با توسل به خشونت انجام گرفته و کودک 5 ساله آنها که شاهد روبوده شدن پدر و مادرش بوده تاکنون قادر به سخن گفتن نیست. اطلاع دقیقی از سرنوشت و محل نگهداری این زوج جوان در دسترس نیست. این خبر نقض ماده 9 عدم توقیف حبس یا تبعید غیرقانونی و ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا می باشد. نگرانی برای لقمان امینپور چون هم اهل سنت است و هم کرد، اهل سقز و همشهری مهسا امینی. سه‌شنبه 3 آبان 1401 زندانیان سیاسی زندان گوهردش با نوشتن نامه‌ای به آقای جاوید رحمان، گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل متحد،
از ادامه بازجویی و شکنجه زندانی سیاسی لقمان امینپور در بند 241 اوین ابراز نگرانی کرده و خواهان پیگیری نهادهای حقوق بشری در این خصوص شدند. نیروهای امنیتی در روز 23 مهر ماه 1401 به زندان اوین حمله کرده و تعدادی از زندانیان را کشته و تعداد بیشتری را زخمی کردند. زندانی سیاسی لقمان امینپور پس از این حمله وحشیانه در حالی که مجروح بود به بند 241 زندان اوین منتقل و تحت بازجویی و شکنجه قرار گرفت. این خبر نقض ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون، ماده 5 شکنجه ممنوع و ماده 3 حق حیات برای همه می باشد. احضار مولانا نظیر احمد ریگی به اداره اطلاعات پس از همبستگی روحانیون و مردم بلوچ در محکوم کردن کشتار روز جمعه خونین زاهدان و صدور بیانیه توسط مدرسین مخزن العلوم خاش، جمهوری اسلامی برای شکست همبستگی مولانا نظیر احمد ریگی را احضار و مورد بازجویی قرار داد. این خبر نقض ماده 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات و ماده 19 حق آزادی بیان می باشد. مسدود کردن حساب‌های شخصی مولانا عبدالغفار نقشبندی توسط جمهوری اسلامی. حساب‌های شخصی مولانا عبدالغفار نقشبندی امام جمعه موقت راسک توسط جمهوری اسلامی مسدود شدند. گفته می شود دلیل این اقدام جمهوری اسلامی به خاطر مواضع قاطع مولانا نقشبندی در حمایت از شهدای زاهدان و خاش عنوان شده است. وی همچنین خواستار مجازات عاملان و آمران جمعه خونین زاهدان شده است. مولانا نقشبندی گفته است اگر بحران‌ها و مشکلات مملکتتان با مسدود کردن حساب‌های بانکی شخصیم و بلوکه کردن این مبلغ ناچیز که مصرف زندگی شخصیم بوده حل خواهد شد، هرگز آنها را بازگشایی نکنید. این خبر نقض ماده 19 حق آزادی بیان و ماده 21 حق دموکراسی می باشد. طرح جدید اطلاعات سپاه برای تخریب و ترور مولانا عبدالحمید خبر داد. کانال تلگرام در تیوی با انتشار گزارشی از طرح جدید اطلاعات سپاه برای تخریب و ترور مولانا عبدالحمید خبر داد. بر اساس این گزارش در شب 20 آبان 1401 مصطفی مهامی نماینده خامنه‌ای در سیستان و بلوچستان به منزل مولوی عبدالحمید رفته و دیدار کوتاهی با وی داشته است. به نقل از منبع خود نوشت هدف از برگزاری این جلسه تحت عنوان نشست وحدت تخریب چهره مولوی عبدالحمید میان مردم است. بدین صورت که قرار است از چند جهت به خصوص از صحنه‌هایی که آخوندهای حکومتی و نماینده خامنه‌ای با مولوی دست داده و او را در آغوش می‌کشند فیلم تهیه شده و با ساختن یک کلیپ کوتاه تحت عنوان بازگشت مولوی عبدالحمید به دامن نظام جمهوری اسلامی چهره او را در اپوزیسیون و میان مردم تخریب کرده و اتحاد و همبستگی که همکنون در سیستان و بلوچستان به رهبری مولوی عبدالحمید ایجاد شده را از هم بپاشند. این خبر نقض ماده 12 عدم دخالت در احوال شخصی و ماده 21 حق دموکراسی و ماده 19 حق آزادی بیان و ماده 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات می باشد. اعتصاب قضای مولانا کوهی در زندان وکیل‌آباد مشهد به دلیل عدم موافقت آزادی مشروط خود. مولانا کوهی امام جمعه اهل سنت پشامک روز چهارشنبه 25 آبان ماه 1401 به دلیل عدم موافقت آزادی مشروط خود توسط مقامات قضایی جمهوری اسلامی دست به اعتصاب قضا زد. مولانا کوهی با انتشار یک فایل صوتی از داخل زندان که به دست شبکه کلمه رسیده خبر داد که از تاریخ 25 آبان ماه 1401 اعتصاب قضا کرده و تا زمانی که به آزادی مشروط و لغو حکم ممنوعیت از فعالیت های مذهبی او موافقت نشود به اعتصاب قضا ادامه خواهد داد. وی افسود بنده و نزدیکانم تمام راه‌های قانونی را طی کردیم اما مسئولان قضایی و نظامی حاضر به آزادی مشروط نیستند و راهی دیگر جز اعتصاب قضا و رساندن صدای من به سازمان‌های حقوق بشری نمانده است و اگر به قیمت جانم هم تمام شود تا آخرین روز به اعتصاب قضا ادامه خواهم داد. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 9 عدم توقیف حبس یا تعبید غیرقانونی و ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون می باشد.
اعتراض های سراسری. یک شهروند بهائی توسط نیروهای امنیتی در شیراز بازداشت شد. صبح جمعه 22 مهر ماه 1401 سامان خادم، شهروند بهائی ساکن شهر شیراز مرکز استان فارس، در پی یورش نیروهای امنیتی به منزل وی پس از تفتیش و توقیف برخی وسایل شخصیش بازداشت شد. صبح جمعه 3 دستگاه خودرو و شامل 9 نفر از ماموران امنیتی با ورود به خانه سامان خادم، شهروند بهائی و فعال محیط زیست، پس از تفتیش و توقیف وسایل شخصی از قبیل گوشی، تلفن همراه، لپتاپ و چند جلد آلبوم و دوربین عکاسی وی را بازداشت کرده و به همراه خود بردند. و علی رغم گذشت 6 روز از تاریخ بازداشت، سامان خادم در بازداشتگاه پلاک صده اداره اطلاعات شیراز تحت بازجویی است. این خبر نقض ماده 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات و ماده 9 عدم توقیف حبس یا تعبید غیرقانونی و ماده 19 حق آزادی بیان می باشد. تداوم بازداشت پیام ولی و سپهر ضیایی شهروندان بهایی. پیام ولی و سپهر ضیایی شهروندان بهایی ساکن کرج و تهران علی رغم گذشت 1 ماه از زمان دستگیری، کماکان در زندانهای اوین و رجایی شهر در بازداشت به سر می برند. سپهر ضیایی روز یکشنبه 24 مهر ماه در آخرین تماس از تداوم نگهداری خود در یکی از سلولهای انفرادی زندان اوین خبر داده است. پیام ولی نیز در اندرزگاه 8 زندان رجایی شهر کرج نگهداری می شود و از زمان بازداشت تا کنون تنها 2 تماس کوتاه با خانواده داشته است. این شهروند بهایی از حق دسترسی به وکیل محروم است. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده، ماده 9 عدم توقیف حبس یا تعبید غیرقانونی، ماده 5 شکنجه ممنوع و ماده 3 حق حیات برای همه می باشد. تداوم بلا تکلیفی یک خانواده بهایی بازداشت شده در زندانهای اوین و مشهد. در پی هجوم ماموران امنیتی در ساعت 2 صبح روز شنبه 2 مهر ماه 1401 به منزل یک زوج بهایی در تهران، آرش زمانی فراهانی و همسرش ارمغان ذبیحی بازداشت شدند. ساعتی پس از این واقعه و حوالی ظهر همان روز، ماموران وزارت اطلاعات به منزل سیروس ذبیحی پدر ارغوان در شهر مشهد هجوم بردند و این شهروند 61 ساله بهایی را هم بازداشت کردند. در 1 ماه گذشته سیروس ذبیحی در بازداشتگاه اداره اطلاعات مشهد نگه داشته شده و دختر و دامادش در بند 209 زندان اوین بازداشت هستند. مسئولین مرتبط تاکنون از ارائه هر گونه توضیح در مورد اتهام یا دلیل دستگیری اینان خودداری کرده و هیچ اطلاعی در مورد روند رسیدگی پرونده به خانواده‌های ذبیحی و فراهانی ندادند. این خبر نقض ماده 18 آزادی عقیده و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا و ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون و ماده 9 عدم توقیف حبس یا تعبید غیرقانونی می باشد. بازداشت یک زوج بهایی در کرمان. روز دوشنبه 2 آبان 1401 شقایق بهرامی و شایان غلامی، زوج بهایی ساکن کرمان، روز دوشنبه 2 آبان ماه توسط نیروهای امنیتی بازداشت و به بازداشتگاه اداره اطلاعات این شهر منتقل شدند. نیروهای امنیتی در زمان بازداشت اقدام به تفتیش منزل این شهروندان کردند. این زوج بهایی پس از بازداشت به بازداشتگاه اداره اطلاعات کرمان منتقل شدند. پیگیری خانواده ها در خصوص وضعیت این شهروندان تا کنون بی نتیجه مانده است. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون و ماده 9 عدم توقیف حبس یا تعبید غیرقانونی می باشد. لیلی کرمی شهروند بهایی بازداشت و به بازداشتگاه پلاک صد منتقل شد. روز چهارشنبه 4 آبان ماه 1401 لیلی کرمی شهروند بهایی در شیراز بازداشت و به بازداشتگاه اداره اطلاعات موسوم به پلاک صد منتقل شد. لیلی کرمی ساعت 6 صبح توسط 6 نفر از نیروهای اداره اطلاعات در منزل بازداشت شد و ماموران ضمن تفتیش منزل برخی از وسایل شخصی وی از جمله تلفن همراه، لپتاپ را ضبط کرده و با خود بردند. تا لحظه تنظیم این گزارش از اتهامات مطروحه علیه این شهروند اطلاعی در دسترس نیست. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 22 حق امنیت اجتماعی و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا می باشد. فشار بر پیام ولی شهروند بهایی برای اخذ اعتراف اجباری. پیام ولی شهروند بهایی ساکن کرج
از طرف ماموران امنیتی برای گرفتن اعتراف اجباری تحت فشار و تهدید قرار دارد و شرط آزادی او را تن دادن به اعتراف اجباری بیان کردند. این شهروند بهایی به تبلیغ علیه نظام از طریق تبلیغ آیین بهایی، تبلیغ علیه شرع اسلام، ارتباط و همکاری با رسانه های خارجی از طریق مصاحبه و ارسال اخبار، نقض حقوق بشر و تحریک مردم برای ایجاد اعتراضات از طریق فضای مجازی متهم است. پیام ولی در تاریخ 2 مهر پس از تفتیش محل کار و منزل مسکونی توسط ماموران امنیتی در کرج بازداشت شده است. در حین بازداشت پیام ولی از ماموران درخواست ارائه حکم می کند و چون ماموران حکمی به نام او نداشتند، آقای ولی مقاومت نشان می دهد و موجب می شود تا توسط ماموران مورد ضرب و شتم شدید قرار بگیرد. شدت ضربات به سر و صورت او طوری بوده که پیام ولی در 3 روز نخست بازداشت دچار سردرد شدید، سرگیجه و حالت تهوع می شود. ولی با وجود درخواست برای معاینه از اعزام او به پزشک خودداری می کند. این خبر نقض ماده 5 شکنجه ممنوع، ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون و ماده 9 عدم توقیف حبس یا تعویض غیرقانونی می باشد. مقام های امنیتی درباره فعالیت اعتراضی مسیحیان ایران به نمایندگان جامعه مسیحی هشدار دادند. یوناتن بتکلیا، رئیس هیئت مدیره انجمن آشوریان تهران گفته است پس از شروع اعتراضات سراسری در ایران، نهادهای امنیتی و اطلاعاتی جمهوری اسلامی ایران با نمایندگان جامعه مسیحیان ایران جلساتی برگزار کردند و با آنها درباره فعالیت اعتراضی شهروندان این گروه مذهبی هشدار دادند. آقای بتکلیا به خبرگزاری ایسنا گفته است نهادهای اطلاعاتی، امنیتی، قضایی، سیاسی، نظامی و انتظامی با نماینده مسیحیان در مجلس شورای اسلامی و اسقف و کشیشان مسیحی جامعه آشوری جلسه برگزار کردند. به گفته رئیس هیئت مدیره انجمن آشوریان تهران، مقامات در این جلسه به عزیزان آشوری گفتند دلمان نمیخواد حتی یک نفر از شهروندان مسیح دستگیر شوند، پس خودتان مدیریت کنید. این خبر نقض ماده 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات و ماده 21 حق دموکراسی میباشد. کشته شدن یک امام جمعه شیعه در زاهدان. یک روحانی شیعه در زاهدان توسط افراد مسلح ناشناس کشته شد. فرمانده انتظامی جمهوری اسلامی در سیستان و بلوچستان خبر از کشته شدن یک امام جمعه شیعه در زاهدان را داد. این خبر نقض ماده 3 حق حیات برای همه میباشد. خیرالله حقجویان بازداشت و به زندان دیزل آباد کرمانشاه منتقل شد. خیرالله حقجویان شهروند پیرو آیین یارسان روز دوشنبه 23 آبان ماه جهت اجرای حکم حبس بازداشت و به زندان دیزل آباد کرمانشاه منتقل شد. آقای حقجویان بیشتر توسط دادگاه انقلاب شهرستان صحنه به 1 سال حبس محکوم شده بود. به نقل از مجمع مشورتی فعالان مدنی یارسان، امروز روز دوشنبه 23 آبان 1400 خیرالله حقجویان شهروند پیرو آیین یارسان جهت اجرای حکم حبس بازداشت و به زندان دیزل آباد کرمانشاه منتقل شد. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 9 حق توقیف حبس یا تعویض غیرقانونی می باشد. آقای فروتن، جانم آقای لطفی، امکانش هست یکم خلاصه تر که زمان رو باشه من یه خبر دیگه میخوام بعد تمام میکنم. چشم. 1005 تن از فعالان مدنی یارسان توسط نهادهای امنیتی در کرمانشاه. 5 تن از فعالان مدنی یارسان به نام به نام های سید فریبرز شاه ابراهیمی، سید فرهاد زلنوری، سید علی دکه‌ای، نوشاد طاهری و مظفر منصوریان توسط نهادهای امنیتی در کرمانشاه احضار شدند. بر اساس این گزارش عصر روز پس از مراسم خاکسپاری زنده‌یاد سلیم شکوهی از اعضای مجمع مشورتی فعالان مدنی یارسان در شهر صحنه استان کرمانشاه و در آستانه 21مین سالگرد جان باختن سید خلیل عالی نژاد از رهبران آیین اهل حق، آقای سید فریبرز شاه ابراهیمی، سید فرهاد زلنوری، سید علی دکه‌ای، نوشاد طاهری و مظفر منصوریان توسط نیروی امنیتی احضار شدند. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 22 حق امنیت اجتماعی می باشد. ممنونم از دوستان عزیز که این بلند گزارش نقض رو گوش دادن و
اخبار آقای لطفی خیلی زیاد بود و دیگه من چکیده از اخبار رو بلند تونستم که جمع آوری کنم. دست شما درد نکنه، خسته نباشید، ممنون از شما بابت زحماتی که کشیدید. بله، خبرها اینقدر زیاد هست که واقعا در حد 20 دقیقه نمیشه کامل اونها رو بیان کرد. از دوستان اگر نقطه نظری دارن در مورد اخبار میشنویم، اگر نه که در خدمت آقای دادخواه باشیم. بسیار عالی، جناب آقای دادخواه رو خواهیم شنید با موضوع اعلامیه حذف تمامی اشکال تعصب و تبعیض بر مبنای دین یا عقیده مواد 3 و 4 و مقایسه اون با قانون اساسی جمهوری اسلامی. جناب آقای دادخواه، میکروفون در اختیار شماست، بفرمایید. متشکرم، درود خدمت شما و همچنین دوستانی که این برنامه را مشاهده می کنند. اعلامیه حذف تمامی اشکال و تعصب و تبعیض بر مبنای دین یا عقیده مواد 3 و 4 و مقایسه آن با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران. با توجه به اینکه یکی از اصول اساسی منشور ملل متحد مربوط به شرافت و مساوات ذاتی در همه انسان هاست و اینکه همه کشورهای عضو متحد شده هم اقدام مشترک و جداگانه به همکاری سازمان ملل به منظور حمایت و تشویق احترام همگانی برای حقوق بشر و آزادی های بنیادی برای همه رعایت این حقوق و آزادی ها بدون تمایز از نظر نژاد، جنسیت، زبان یا دین به عمل آورند و در نظر گرفتن این اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاق‌های بین المللی حقوق بشر، اصول عدم تبعیض و برابری در برابر قانون و حق آزادی اندیشه، وجدان، دین و عقیده را اعلام می‌دارند. با توجه به اینکه بی‌اعتنایی و نقض حقوق بشر و آزادی‌های بنیادی به ویژه حق آزادی اندیشه، وجدان، مذهب یا هر اعتقادی مستقیم یا غیر مستقیم زنگ‌ها و رنج‌های عظیمی برای انسان به ویژه در جایی که از آنها به عنوان وسیله مداخله در امور داخلی کشورهای دیگر استفاده می‌شود منجر به ایجاد نفرت بین اقوام و ملت‌ها می‌شوند به بار آوردند. با در نظر گرفتن اینکه دین یا عقیده برای هر کسی که به داشتن هر یک اعتراف می کند یکی از عناصر بنیادی در تصور او از زندگی است و به آزادی دین یا عقیده باید به طور کامل احترام گذاشته و تضمین شود، با توجه به اینکه ارتقای درک، تسامح و احترام به مسائل مربوط به آزادی دین و عقیده ضروری است و تضمین اینکه استفاده از دین یا عقیده برای مقاصد متضاد با منشور ملل متحد، سایر اسناد و مصوبه های سازمان ملل متحد و مقاصد و اصول اعلامیه حاضر غیر قابل قبول است، با اطمینان به این که آزادی دین و عقیده باید به دستیابی به هدفهای صلح جهانی، عدالت اجتماعی و دوستی بین اقوام و به حذف ایدئولوژی ها یا شیوه های استعمارگری و تبعیض نژادی مساعدت کنند، با توجه رضایتمندان به تصویب چند کنوانسیون و به اجرا درآمدن بعضی از آنها زیر نظر سازمان ملل متحد و کارگزاری های تخصصی برای حذف اشکال گوناگون تبعیض با نگرانی از نشانه های تعصب و وجود تبعیض در مسائل مربوط به دین یا عقیده همچنان در بعضی نواحی جهان آشکار است. با تصمیم به انجام این که تدابیر لازم برای حذف سریع چنین تعصباتی در تمامی اشکال و نشانه های آن و پیشگیری و مبارزه با تبعیض در زمینه دین یا عقیده، این اعلامیه حذف تمامی اشکال تعصب و تبعیض مبتنی بر دین و عقیده را اعلام می‌دارد. اعلامیه رفع تمامی اشکال تعصب و تبعیض مبتنی بر مذهب یا عقیده از جمله اسناد حقوق بشری است که در 25 نوامبر 1981 به منظور مبارزه با تمامی اشکال نابودباری و تبعیض مبتنی بر مذهب یا عقیده به تصویب مجمع عمومی سازمان ملل متحد رسید. از بدو شکل گیری نظام حقوق بشر مدرن، مبارزه علیه تمامی اشکال تبعیض مورد توجه بوده است. ماده 3 به صراحت میگوید که تبعیض بین انسانها بر مبنای دین یا عقیده بی حرمتی به حیثیت انسانی و انکار اصول منشور ملل متحد است و باید به عنوان نقض حقوق بشر و آزادی های بنیادی که در اعلامیه جهانی حقوق بشر و تفصیل در میثاق‌های بین المللی مربوط به حقوق بشر اعلام شده به عنوان مانعی در برابر روابط دوستانه و مسالت آمیز بین ملت ها محکوم شود. و همچنین ماده 4 میگوید
یک، همه کشورها باید برای پیشگیری و حذف تبعیض بر مبنای دین و عقیده در جهت شناسایی، اعمال و برخورداری از حقوق بشر و آزادی‌های بنیادی در تمام حوزه‌های زندگی مدنی، اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی اقدامات مؤثر انجام دهند. دو، همه کشورها باید هر جا ضروری باشد هر کوششی برای وضع یا لغو قوانین به منظور پیشگیری از هر تبعیضی در این زمینه به عمل آورند و برای مبارزه با تعصب و عدم تسامح در زمینه‌های دین یا سایر اعتقادات در این مسئله تمامی اقدامات مناسب را انجام دهند. فکر و عقیده از اوصاف بارز عالی بشری و مصداق حیات معنوی انسان و متمایز کننده وی از سایر جنبندگان می باشد. آزادی عقیدتی ممکن است در نگاه اول امری صرفاً فردی به نظر برسد، لکن با توجه به طبیعت انسان که تنها در برگیرنده یک فکر مجرد نیست و در وی اجتماعی و در روابط اجتماعی خود در پی انتشار آن نیست است، مشخص می شود که موضوع دارای بعد اجتماعی نیز می باشد و با داشتن اثرات احتمالی مخرب یا سازنده می باعث مورد توجه علم حقوق قرار گیرد. هرچند دین نقش و عملکردی همواره یکسان نداشته، اما از نخستین جامعه انسانی تا به امروز عنصری اساسی و بنیادین اثر اجتماعی انسانی را تشکیل داده و یکی از اصلی ترین محورهای صفبندی ها و دستبندی ها در دوران جامعه یا تمایز ملل از یک دیگر بوده است. در جهان امروز نیز به رغم همه اختلاف نظرها، مجادلات و مبارزات مباحث و تفسیرهای متفاوتی که از ماهیت و وظایف دین به دست داده شده به نظر نمی رسد که از اهمیت و میزان گسترش و حضور آن در حوزه های خصوصی و عمومی زندگی بشری کاسته شده باشد. دین کوشش انسان برای تماس با ماورای طبیعی از طریق مجموعی از باورها و آموزه های عملی، اخلاقی و ارزشی است که می کوشد توضیحی برای یک رشته از پرسش های اساسی مانند چگونگی پدید آمدن اشیا و جانداران و آغاز و پایان احتمالی همه چیز ارائه دهد. شمار ادیان در میان انسان ها کثیر است و این ادیان توضیحات بسیار متفاوت و داستان های پرشمار را در راه کوشش برای یافتن پاسخ به معماهای یاد شده مطرح می کنند. در باور دینداران موجود یا موجوداتی که فراتر از قوانین جاری طبیعت هستند، این جهان را آفریده و بر آن فرمان روایی می کنند و انسان می تواند از راه پرستش او یا آنان از خشم آن موجود یا موجودات به دور مانده و به درجه از حس امنیت و آرامش برسد. با وجود این، مذهب در گفتمان حقوق بشری معاصر لامذهبی را نیز در بر می‌گیرد و به تصریح کمیته حقوق بشر سازمان ملل متحد، مذهب هم شامل اعتقاد به آموزه های مذهبی و هم شامل عدم اعتقاد به حقانیت آنها می‌گردد. واژه عقیده را به اعتباری می‌توان اهم از مذهب دانست. آن را شامل عقاید مذهبی و غیر مذهبی دانست. در حقیقت هر عقیده مبنایش میتواند اندیشه‌ای باشد که از عقل یا احساسات و دلبستگی و علایق و منافع شخصی نشأت میگیرد. حالان که مراد از مذهب گرایش‌های معنوی انسان است که عموماً زیربنای اعتقادی و فکری دارد و در این صورت مذهب و ایدولوژی دینی معنای اخص از عقیده را افاده میکند. در اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاق حقوق مدنی و سیاسی، واژه های عقیده و مذهب و وجدان در کنار هم آمده هست و به نظر میرسد صرف نظر از تفاوت های یاد شده، معنای بین این الفاظ از نظر تنظیم کنندگان اسناد حقوقی بشری، مراد از ذکر این واژه ها در کنار یکدیگر این بوده که آزادی های فکری در جنبه های گوناگون آن بیان شود و از طرف دولت های عضو به رسمیت شناخته شود. بنابراین می توانیم مراد از آزادی و بردباری مذهبی عبارت است به رسمیت شناختن حق و آزادی یک فرد یا گروه برای ابراز عمل، رعایت و پرستش آموزه ها و باورهای دینی خود در خلوت یا در سطح اجتماع و اینکه این آزادی شامل قدرت تغییر دین و پیروی نکردن از چیز آینی نیز باشد. جنبه های اصلی قابل استنباط از اسناد بین المللی حقوق بشری در زمینه آزادی مذهب را می توانیم در سه مقصد کلی، حق بر انتخابات مذهب و ممنوعیت اجبار و تأمیل عقیده، آزادی ابراز معتقدات دینی و انجام مراسم و مناسک مذهبی و برابری و عدم تبعیض مذهبی فهرست نماید. حق بر انتخاب مذهب مسری از اعمال حق تعیین سرنوشت است و اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاق حقوق مدنی سیاسی در این باره
صراحت دارند. صدر ماده 18 اعلامیه جهانی حقوق بشر به شرع هر کس حق دارد که از آزادی فکر، وجدان و مذهب بهره مند شود. و بند 1 ماده 18 میثاق مدنی سیاسی بشر هر کس حق آزادی فکر، وجدان و مذهب دارد. این حق شامل آزادی داشتن یا قبول یک مذهب یا معتقدات به انتخابات خود می باشد. آزادی بشر در پذیرش عقیده و مذهب را مقرر می دارد. از سوی دیگر حق بر انتخاب مذهب ممنوعیت اجبار و تعمیل عقیدتی مذهبی را به ذهن مرتبط می سازد. در این مورد بند 2 ماده 18 میثاق حقوق مدنی سیاسی بشر هیچ کس نباید مورد اکراهی واقع شود که به آزادی او در داشتن قبول یک مذهب یا معتقدات به انتخاب خودش لطمه وارد آورد. به روشنی ناظر بر منع تعمیل عقیده اجبار در پذیرش عقیده و مذهب می باشد. برای تحقق هر سه بهتر اهداف میثاق در زمین بایستی اجبار به گونه ای تفسیر شود که علاوه بر اجبار فیزیکی و مادی اجبار روانی شامل گردد. در ادامه می خواهیم نقدی بزنیم بر مقایسه اعلامیه مسعود با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران. اصل 12 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران: دین رسمی ایران اسلام و مذهب جعفری اشعری است و این از الالعبد غیر قابل تغییر است. در واقع اصل 12 قانون اساسی زمانی به صراحت اعلام می کند که دین رسمی اسلام و مذهب جعفری به صورت واضح حقوق دیگر ادیان داخل کشور را نادیده و این نقض فاحش حقوق ادیان و دیگر مذاهب است. اصل 13 قانون اساسی جمهوری اسلامی نیز رسمیت اقلیت‌ها ایرانیان زرتشتی، کلینی و مسیحی تنها اقلیت‌های دینی شناخته می‌شوند که در حدود قانون در انجام مراسمات دینی خود آزادند. اصل 14 قانون اساسی نیز به حکم آیه شریفه دولت جمهوری اسلامی را مسلمانان موظفند نسبت به افراد غیر مسلمان با اخلاق حسن و قسط و عدل اسلامی عمل نمایند. همچنین اصل 23 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران منع تفتیش عقاید ممنوع است و هیچ کس را نمیتوان به صرف داشتن عقیده های مورد تعرض و مؤاخذه قرار داد. و اما امروزه بعد هیچ کس پوشیده نیست که جمهوری اسلامی تا سه انداز مواد کنوانسیون های جهانی حقوق بشر اصلاح قانون اساسی خودش را به صورت فاحش نقض میکند. در قانون مجازات اسلامی برای مجازات قاتل اگر مقتول مسلمان باشد قصاص در نظر گرفته شده، اگر غیر مسلمان باشد دیه در نظر گرفته می شود. همچنین شهادت فرد غیر مسلمان درباره فرد مسلمان پذیرفته نمی شود. زرتشتیان، یهودیان و مسیحیان در ظاهر فقط امکان استخدام در ارتش را ندارند، اما در واقع گرفتن شغل یا پست دولتی و نظامی برای آنها غیر ممکن است و در مراحل گزینش تایید نمی شوند. این تبعیض‌ها در مورد اقلیت‌های سنی، اقلیت سنی نیز مصداق دارد. اگرچه مقام‌های جمهوری اسلامی در سخنرانی‌ها و شعارها بر برابری و برادری مسلمانان شیعه و سنی در ایران تأکید می‌کنند، اما در واقع برخوردهای تبعیض‌آمیز در مورد اهل سنت تا حدی است که پیروان آن حتی از داشتن یک نمازخانه در تهران محروم هستند. در یکی از گزارشات آزادی مذاهب وزارت خارجه آمریکا که البته مربوط به سال 2018 است و درباره مسیحیان آمده است، میگوید از سال 2000 مسئولان ایرانی بیش از 6000 مسیحی و نوکیش را بازداشت کردند. این فشارها بر اقلیت‌های مذهبی ایران موجب مهاجرت گسترده پیروان و اعضای آنها به خارج از ایران شده است، در حالی که تا پیش از انقلاب داشتن باور مذهبی متفاوت مشکلی از سوی حکومت برای افراد ایجاد نمی‌کرد. خیلی متشکرم که به صحبت‌های بنده گوش دادید و من در خدمتتون هستم اگر سوالی دارید. بسیار عالی، ممنون از شما و گزارشی که تهیه کرده بودید، متن بسیار عالیتون. دقیقاً به همین صورته. ماده 12 قانون اساسی جمهوری اسلامی به صراحت میگه که چه اتفاقی، چه قول معروفون دین اصلی شیعه است و غیر قابل تغییره و هدف اصلی نظام رژیم آخوندی اینه که بیاد این بحث شیعه رو جهانی کنه، یعنی در دنیای اسلام این رو بست بده و گسترش بده.
و این از اهداف بلند مدتشون بوده. به خاطر همین هم میشه گفتش که تمامی ادیان، حالا پیروان ادیان های دیگر که حالا از پیروان ادیان سنی هم بالاخص به اونها باید اضافه کرد، دچار این نقض حقوق خواهند بود در ایران و هستند تا مادامی که این رژیم در سر امور قرار داره. اگر عزیزان نقطه نظری در این باره دارن، متن آقای دادخواه میشنویم. آقای ناصری عزیز در خدمتتون هست. مرسی آقای لطفی، ممنونم. آقای دادخواه خسته نباشید، سپاس از شما. در تکمیل فرمایشات شما عرض میکنم، کاملا درسته. اصلا یکی از اهداف همین انقلابی که حالا اتفاق افتاد سال 57 و حالا جمهوری اسلامی شکل گرفت و بعدش اومد، اصلا همیشه ما تو صحبت‌های خمینی میشنیدیم اینو در واقع، که اهداف انقلاب، اهداف جمهوری اسلامی ایجاد رفاه و اینجور چیزا برای مردم نبود. یک هدف اصلیش در واقع صدور اسلام بود، که همین کاری که الان توی 40 سال گذشته دارن میکنه، یعنی کفایت نکرده به توی خود ایران. میبینیم کشورهای همسایه از موقعی که حالا جمهوری اسلامی اومد شکل گرفت و حالا قدرت پیدا کرد، کشورهای همسایه واقعا یه روز خوش ندیدن، حالا چه عراق باشه چه سوریه باشه، اون طرف تا یمن و حالا تو آفریقا هم البته کشیده شده، فقط حالا بحث کشورهای دوربرمون هم نیست، خیلی از کشورهای هم آفریقایی هم همین مشکلاتو دارن. خیلی از جنگایی که داخلش داره اتفاق میفته بیشتر به خاطر همین گسترش اسلامه، به خاطر سرمایه‌گذاری که جمهوری اسلامی اونجا کرده و یه سری مشکلاتی که الان اونجا به وجود اومده. اما من خواستم همین نکته رو بگم که واقعا یکی از اهداف اصلی جمهوری اسلامی و اون انقلاب صدور اسلام به بقیه مناطق دنیاست. مرسی از شما، ممنونم. مایک آزاد. بسیار عالی، ممنون از شما. دوستان اگر نقطه نظری متقابلا دارن میشنویم. بسیار عالی، به سراغ سخنران بعدیمون خواهیم رفت. سرکار خانم لیلا رمضان با موضوع پیروان آیین بهایی ایرانی در گذر تاریخ. سرکار خانم رمضان عزیز، مایک سرکار خانم رمضان عزیز مایک در اختیار شماست، بفهمید. بفهمید خانم. سپاس آقای لطفی، ممنونم. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت همه همکاران و همه دوستان عزیز. من یک موضوع رو میخواستم بگم قبلش، که موضوع سخنرانی امروز نقض حقوق بهایان ایران در گذر تاریخ. حالا اینکه این عنوان اشتباه اونجا عنوان شده، خواستم اینو اصلاحش کنم. در رابطه با نقض حقوق بهایان در ایران در گذر تاریخ، از هنگام پیدایش آیین بابی در سال 1844 و پس از آن آیین بهایی در سال 1852، مخالفت با بابی ستیزی و بهایی ستیزی از سوی عالمان دینی شیعه و حکومت قاجاری آغاز شد. دلیل مذهبی بهایی ستیزی این بود که برخی مجتهدان دینی و حکومت‌ها ادعا می‌کردند که پس از اسلام دین جدیدی نباید ظاهر شود. از نظر اجتماعی و سیاسی علت مخالفت آن بود که در صورت قبول ادعای باب و بهاءالله، قدرت مادی و مذهبی و سیاسی طبقه روحانیون و علت روحانیون و حکومت با چالش‌های جدی روبرو می‌شد. بهای ستیزی در دوران حکومت قاجاریه در ایران به اشکال گوناگونی دیده می شد. انتشار مطالب بر ضد آیین بابی و بهایی، تبعید، حبس، شکنجه و قتل و کشتار پیروان از روش های رایج بهای ستیزی در آن دوران. جنبش های بابی از همون ابتدای خود با مخالفت سران قاجار روبرو شد، که در فاصله 1848 تا 1849 شاه ایران حدود 6000 نیروی لشکری و تحصیلات برای مقابله با حدود 500 بابی که در مقبره شیخ طبرسی در نزدیکی دریای خزر پناه گرفته بودند فرستاد. در نهایت بابیان که به علت گشنگی مفرد تضعیف شده بودند، فریب وعده آتش‌بس نیروهای حکومتی را خوردند و به محض خارج شدن از پناهگاه خود قتل عام شدند.
دو حادثه مشابه دیگر در تبریز و زنجان، دو شهری که جمعیت بابی بالایی داشتند، اتفاق افتاد. در هر دو واقعه با قتل عام بابیان پایان یافت. در سال 1850 صدر اعظم وقت امیر کبیر اینطور تصمیم گرفت که برای پایان دادن به جنبش بابی بهترین راه اعدام مؤسس این جنبش است، که در هنگام در زندان بود. باب در ژوئیه 1850 در تبریز تیرباران شد. خشم و درماندگی بابیان از کشتن باب باعث شد گروه کوچکی از آنان را تحریک کنه تا به جان ناصرالدین شاه سوء قصد کنند. پس از ترور نافرجام ناصرالدین شاه با بابیان برخورد شدیدی شد. اگرچه تنها عده کمی از بابیان مسئول این واقعه بودند، اما شاه دستور قتل عام بابیان را داد. از تعداد دقیقی که در این دوران کشته شدند اطلاعات دقیقی در دست نیست، اما به طور کلی این رقم معادل با 20,000 نفر در این نظر در آن دوران گرفته شده. گزارش های کتبی که شاهدان عینی اروپایی از این دوره به جا گذاشتند روایت میکنه که چگونه پیروان باب را با آهن گداخته داغ میکردند، سنگسار یا با توپ به دو نیم میکردند، به عنوان هدف برای تمرین استفاده میکردند یا جمجمه هایشان را میشکستند و وارانه از درخت آویزان میکردند، دندان هایشان را از ریشه بیرون میکشیدند، چشم هایشان را از حدقه در میآوردند و آنها را مجبور میکردند تیکه های بریده شده بدن خودشان را بخورند. شمع‌های روشن در بدنشان فرو می‌کردند و پوست کف پای آنها را می‌کندند و در روغن داغ فرو می‌کردند. پاهایشان را نرم می‌زدند و قبل از اعدام آنها را می‌دواندند. بهای ستیزی در دوران حکومت پهلوی نیز اگرچه نسبت به دوران قاجاری کمتر بود، ولی به همان اشکال سابق ادامه داشت. در دوران قاجار آزار و اذیت‌ها بیشتر از طرف عوام محلی صورت می‌گرفت و حکومت مرکزی گاهی از این برخوردها حمایت می‌کرد و گاهی به دلیل ترس از دست دادن کنترل با آن مخالفت می‌نمود. اما در دوران پهلوی با قوی‌تر شدن حکومت مرکزی، این خود دولت بود که به تدریج عامل اصلی آزار و اذیت بهائیان شد. در نتیجه شکل آزار و اذیت از حرکت‌های تهاجمی عوام در دوران قاجار تغییر کرد و ماهیتی اداری به خود گرفت که بیشتر همراه با بخشنامه‌ها و آیین‌نامه های دولتی بود. در دوره رضا شاه آرامش نسبی و حتی شکوفایی برای بهائیان ایجاد شد، هرچند دوران چندان راحتی هم برای بهائیان نبود. با این حال با کاهش نفوذ و قدرت آلمان شیعه از خشونت بر ضد بهائیان کاسته شد، ولی حکومت رضا شاه در دراز مدت فعالیت کنترل نشده سازمان های اجتماعی و دینی را برنتافت. به همین دلیل مدرسه بهایان را بست، همچنین حاضر به پذیرش اعتبار اسناد ازدواج بهایان نشد، انتشار کتاب‌هایشان را ممنوع کرد و برخی از مراکز محلیشان را بست و برخی از کارمندان بهایی را اخراج کرده و درجه نظامی برخی از افسران بهایی را تنزل داد. جدیدترین موج آزار بهایان در دوران محمد رضا پهلوی از سال 1334 آغاز شد، هنگامی که حکومت به شیخ محمد تقی فلسفی اجازه داد در رادیوی سراسری بر ضد بهایان به وعظ و خطابه بپردازد و عوام را علیه بهایان بشوراند. موجی از بهای ستیزی در کشور به راه افتاد و در بسیاری از نقاط بهایان با قتل و غارت مواجه شدند. شاید یکی از دلایل این موج از بهای ستیزی این بود که شاه به دستگاه روحانیون دینی که به او کمک کرده بودند با کودتا علیه مصدق قدرت را باز پس بگیرد احساس دین می‌کرد. در دوران جمهوری اسلامی بهای ستیزی دوباره به شکل شدید و مستمر ادامه یافت. برخلاف دوران قبل که بهایان قربانیان اقدامات پراکنده حکومتی بودند، پس از انقلاب اسلامی طرح مشخص و برنامه ریزی شده برای نابودی جامعه بهایی شکل گرفت. قبل از پیروزی انقلاب اسلامی، یعنی در سال دی ماه 1357، زمانی که دیگر تقریبا پیروزی ملت بر دولت شاه قطعی شده بود، دکتر کولر استاد دانشگاه روتگرز آمریکا با امام خمینی مصاحبه‌ای در مورد بهائیان انجام داد. او سوال می‌کنه که آیا برای بهائیان در حکومت آینده آزادی‌های سیاسی و مذهبی وجود دارد؟ خمینی در پاسخ می‌گوید که آزادی برای افرادی که مضر به حال مملکت هستند داده نخواهد شد. او در سوالی دیگر می‌پرسد آیا آزادی‌هایی برای مراسم مذهبی به آنها داده خواهد شد؟ در پاسخ خمینی میگوید خیر. بر اساس نظر خمینی، بهائیان به عنوان یک حزب و نه یک مذهب وظیفه جاسوسی برای اسرائیل را به عهده داشتند. طبیعتاً هیچ کشوری حاضر نخواهد شد جاسوسی کشور دیگری را در کشور آزاد بگذارد تا هر کاری خواست انجام دهد. البته این نظر خمینی بود. پس از پیروزی انقلاب ایران، در ایران بهائی ستیزی که با حمایت روحانیون شیعه شکل جدید و افراطی به خود گرفت، به صورتی که بهائیان
به صورتی که بهائیت تنها مذهبی در ایران است که روحانیت شیعه برای مبارزه با آنها نهادی ویژه‌ای تأسیس کرده است. گفتنی است که بهائیان متهم به جاسوسی و حمایت از نظام شاهنشاهی شدند و مورد برخورد نظام جمهوری اسلامی قرار گرفتند، که از آن جمله می توان به اعدام بهائیان، تخریب اماکن مقدس و گورستان‌های بهائی، توهین به مقدسات بهائی و جلوگیری از ادامه تحصیل و اشتغال آنان در مراکز دولتی و ادارات نام برد. روحانی خمینی قبل از اینکه به قدرت برسه دشمنی خودش را با بهائیان اعلام کرده بود و واضح ساخته بود که اقلیت 300 هزار نفری بهائیان ایران که بزرگترین اقلیت دینی کشور بود از حقوق پایه انسانی که سایر پیروان دینی برخوردار بودند محروم خواهند شد. روحانی خمینی درباره بهائیان فتوا داد که این طائفه ظالم، کافر و نجس هستند و به حکم و به حمام مسلمین نباید وارد شوند. پول قرض دادن و قرض گرفتن از این بهایان اشکال دارد و باید از معامله با آنها اجتناب شود. پس از انقلاب قانون اساسی جدید کشور به عمد بهایان را به رسمیت نشناخت و برای آنها هیچ حقی قائل نشد. دادگاه جمهوری اسلامی ایران به نوبه خود از بهایان در برابر قتل و ضرب و تعرضات دیگر حمایت نمی کند و آنها را مشمول حق دریافت خسارت ندانسته. به این ترتیب هر آزار و تجاوزی به بهایان مجاز انگاشته می شود و مسئولیت قضایی دارد. دبیر کل سازمان ملل متحد بای کیمون در گزارش سال 2016 خود در ارتباط با وضعیت حقوق بشر در ایران بهایان را ستم دیده ترین پیروان سایر دینی ایران نامید. حقوق انسانی بهایان حتی کودک در نظام جمهوری اسلامی ایران به گونه‌ای سازماندهی شده نقض می شود. برخی از روش‌های سرکوب بهایان که پس از انقلاب 1357 صورت گرفته به این شرحه: ممانعت از ثبت ازدواج بهایان، متهم شدن دفاتر ثبت کننده ازدواج بهایان به رواج فحشا به دلیل غیر اسلامی بودن عقد ازدواج، درخواست نیروهای انتظامی جمهوری اسلامی ایران از برخی پیرزنان و پیرمردان بهایی برای طلاق گرفتن از هم و به عقد هم درآمدن بر پایه شریعت اسلام، ممنوع اعلام کردن تمامی مؤسسات، شوراهای انتخابی و فعالیت‌های جامعه بهایی، دستگیری و اعدام اعضای شوراهای انتخابی بهایی در سطح ملی و محلی، مصادره امکان متعلق به جامعه بهایی، مصادره املاک و دارایی‌های شخصی بهاییان، کلم کردن خانه سالمندان بهایی، مصادره و تخریب اماکن دینی و گورستان‌های بهایی، زندان و شکنجه بهائیان، اخراج بهائیان و نیز ممانعت از اشتغال آنها در مشاغل دولتی، فشار بر صاحبان مشاغل برای اخراج کارکنان بهائی خود، پرداخت نکردن حقوق بازنشستگی و صدور دستور مبنی بر اینکه بهائیان حقوقهای دریافتی پیشین خود را بازگردانند، تعطیل کردن مغازه‌های بهائیان، محرومیت از تحصیل در مدارس و به ویژه دانشگاه‌ها، صادر نکردن جواز کفن و دفن، بیرون آوردن پیکر بهائیان از گور و انداختنشان در بیابان، ویران کردن خانه های بهائیان، مسئولیت قضایی برای متجاوزان به حقوق افراد بهائی، نفرت پراکنی و انتشار تبلیغات ضد بهائی در رسانه ها و تحریک عموم علیه بهائیان، آدم ربایی و قصد از جمله سوزاندن بهائیان، ممنوعیت پرداخت کارت سهمیه مواد غذایی، کوچاندن اجباری بهائیان، انتشار فهرست مغازه های بهایان در روزنامه و درخواست از مردم برای بایکوت اقتصادی آنها مانند روش حکومت نازیست بر ضد یهودیان مغازه دار، محرومیت از کارت ملی، گذرنامه، کارت بانکی، گواهینامه رانندگی و بسیاری از مجوزهای دیگر. از ابتدای انقلاب 57 ایران تا به حال بیش از 200 نفر از بهایان ایران به خاطر اعتقاداتشان به دین بهایی توسط نظام جمهوری اسلامی کشته شدند. برخی از افراد که در اوایل دهه 1980 کشته شدند، عضو شوراهای انتخابی بهایی، یعنی همون محفل روحانی بودند که وظیفه رسیدگی به امور بهایان در سطح محلی و ملی را بر عهده داشتند. اما به غیر از این افراد، سایر بهایان نیز مورد قتل و اعدام قرار گرفتند که مرکز اسناد حقوق بشر ایران این رقم را بین سال‌های 1980 تا 1985 میلادی معادل 183 نفر می‌دارد. این افراد صرفاً به خاطر اعتقادات مذهبی خود تیرباران شده یا اعدام یا به قتل رسیدند. بعضی منابع وابسته به جمهوری اسلامی ادعا می‌کنند که این افراد از صاحب منصبان حکومت قبل بودند و اعدامشان ربط مستقیمی به اعتقادات دینی نداشته است. پوچ بودن این اتهامات و ادعاها علیه بهائیان از آنجا روشن می‌شود که
مقامات ایرانی همواره به بهایانی که مورد آزار و سرکوب قرار می گیرند چنین وعده داده می شود که اگر از اعتقاداتشان به آیین بهایی را انکار کنند و به اسلام روی بیاورند، آزار و اذیت علیه آنها متوقف می شود. این درخواست برای رد اعتقادات بهایان شاهدی است در اینکه اعتقادات دینی بهایان دلیل اصلی آزار و سرکوب آنها بوده است. و در یه چند تا نمونه از موارد ترور و اعدام بهاییان که در ژوئن سال 1983 9 زن بهایی در شیراز به اتهام تدریس در کلاس‌های کودکان بهایی اعدام شدند که جوان‌ترین اونها دختری 17 ساله به نام مونا محمود نژاد بود. یا سیروز روشنایی اسکوئی پزشک و متخصص بیهوشی که در زمستان سال 1360 تیرباران شد و تبلیغات منفی و نفرت پراکنی بر ضد بهاییان که دومین دوره کارگاه 3 روزه طراحی پوستر در راستای نفرت پراکنی علیه پیروان آیین بهایی در کرج برگزار گردید. این برنامه که مصداق عینی نفرت پراکنی علیه پیروان یک آیین محسوب می شود، اقدام دیگری از سوی حکومت ایران است که در 4 دهه گذشته به صورت روزمره و سیستماتیک حق شهروندی و انسانی پیروان این آیین را نقض کرده است. پدیده ثابتی، سخنگوی جامعه جهانی بهایی در لندن گفت تبلیغات ضد بهایی دولت ایران در یک جشنواره فرهنگی که باید عرصه‌ای برای به نمایش گذاشتن ارزش‌های والا و دستاوردهای فرهنگی ایران باشد باعث تأسف است. یکی از اقدامات نفرت پراکنی دیگر نظام جمهوری اسلامی ایران برگزاری کارگاه 3 روزه گرافیک تخصصی با نام بهاییت محفل خیانت از 24 تا 26 آذر ماه 1400 در شیراز بود. همچنین سازمان تبلیغات اسلامی استان البرز و دفتر تبلیغاتی اسلامی حوزه علمیه قم، دو نهاد حکومتی فعال در حوزه تبلیغات دینی، اقدام به برگزاری یک جشنواره 3 روزه بر ضد شهروندان بهایی کردند و در مدرسه علمیه اسلامی الزهرای نیشابور نمایشگاهی بر ضد بهاییان برگزار شد. محرومیت از حق تحصیل. محرومیت تحصیلی بهاییان بخشی از تلاش‌های دولت ایران برای سرکوب این جامعه است. اندکی پس از انقلاب سال 57، تعداد بسیاری از دانش آموزان بهایی در تمامی مقاطع تحصیلی از ابتدایی تا دانشگاه از تحصیل محروم شدند. در سال‌های بعد در واکنش به فشارهای بین‌المللی، دانش آموزان مقطع ابتدایی و متوسط اجازه ثبت نام دوباره یافتند. اما محوریت جوانان بهایی از ورود به دانشگاه‌های خصوصی و عمومی کشور همچنان ادامه دارد و بهاییان نمی توانند در دانشگاه ها ثبت نام کنند و در صورت ثبت نام باید اخراج شوند. مصوبه‌ای که در سال 1359 صادر شد که دانش آموزان بهایی را از ورود به دانشگاه های دولتی منع می کند. در 6 اسفند 1369 مصوبه‌ای توسط شورای عالی انقلاب فرهنگی صادر شد که ذکر می کند که باید از ثبت نام بهاییان در دانشگاه ها جلوگیری به عمل آید و چنانچه هویت بهایی فردی هنگام تحصیل مشخص شود باید از تحصیل محروم شود. در طی سالها برای منع ورود متقاضیان بهایی به دانشگاه ها سرفندهای گوناگونی در مراحل مختلف فرایند پذیرش از جمله آزمون ورودی، انتخاب رشته، ثبت نام و غیره به کار برده شده است. برخی از این دانش آموزان با وجود شرکت در کنکور ورودی دانشگاه در مراحل بعدی با عبارت نقص پرونده مواجه می شود. در میان معدود دانش آموزان بهایی که قادر به ثبت نام و شروع تحصیل در دانشگاه شدند، اکثریت آنها قبل از فارغ التحصیلی اخراج شدند. نمونه هایی از اخراج دانشجویان بهایی یا ممانعت از ورود آنها به دانشگاه ها یا عدم صدور مدرک آنها در رسانه ها ثبت شده است. امسال نیز همچون سالهای گذشته گزارشات بسیاری از محروم شدن شهروندان بهایی از ادامه تحصیل در دانشگاه های ایران منتشر شده است. تاکنون هویت 63 شهروند بهایی شرکت کننده در کنکور سراسری 1401 که با عناوین مختلفی از جمله نقص پرونده به دلیل بهایی بودن از ادامه تحصیل محروم شدند، شماری از این شهروندان که برای پیگیری علت نقص پرونده به سازمان سنجش مراجعه کردند با برخوردهای امنیتی مواجه شدند. در پاسخ به این محرومیت، جامعه بهایی یک سیستم دانشگاهی از راه دور و غیر رسمی تأسیس کرده است. هم‌اکنون دانشگاه‌های علمی آزاد در بسیاری از رشته‌ها جوانان بهایی را آموزش می‌دهد، گرچه جمهوری اسلامی ایران این مدرک دانشگاه را معتبر نمیدونه و به رسمیت نمیشناسه. توقیف و تخریب مکانهای دینی و تاریخی. توقیف و تخریب مکانهای دینی و تاریخی بهایان ایران یکی دیگر از موارد نقض حقوق آنها به شمار می‌رود. برای مثال در سال 1979 بهایی ستیزان خانه باب در شیراز را که
یکی از مقدس‌ترین اماکن برای بهائیان محسوب می‌شد، تخریب نمودند. در آوریل 2004 آرامگاه قدوس یکی از پیروان اولیه باب توقیف و به طور مخفیانه در طی چند روز تخریب شد. در ژوئن همان سال حکومت خانه پدر بهاءالله میرزا عباس نوری را در تهران که ارزش تاریخی و میراث فرهنگی داشت تخریب کرد. در گزارش سال 2006 میلون کوسری گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد که در 2005 در مأموریتی از ایران بازدید کرد آمده است که از سال 1980 تا 2005 حداقل 640 مورد از املاک و زمین‌های بهایان در ایران مصادره شده است. او رقم واقعی املاک مصادره شده را به دلیل عدم ثبت و دسترسی به آمار استان‌های دورافتاده بسیار بالاتر می‌داند. این املاک شامل خانه‌ها، زمین‌های کشاورزی، قبرستان‌ها و اماکن تاریخی بهایان بوده است. این گزارش همچنین اشاره می‌کند که در مناطق روستایی مصادره خانه‌های بهایان و بیرون انداختن ساکنان با تهدید و خشونت فیزیکی همراه بوده است. هنگامی که این موارد به دادگاه انقلاب برده شده است، دادگاه رأی به شرعی و قانونی بودن این موارد مصادره و توقیف داده است. مسئله‌ای که واقعا تأسف‌آور و نشانه واضح تبعیض علیه بهائیان می‌باشد. در تاریخ 7/11/1386 افرادی مسلح که بعداً خود را عاشقان حسین معرفی کردند، با بولدوزر خانه یکی از بهائیان شهر آباده را تخریب کردند. روز پنجشنبه 23 دی ماه 1400 دادگاه ویژه اصل 49 مازندران حکم مصادره ملک شیدا تایید شهروند بهایی ساکن قائم شهر را به نفع ستاد اجرایی فرمان امام صادر کرده است. در 11 مرداد ویران کردن خانه های برخی بهاییان در روستای روشنکوه ساری در 17 آبان ماه 1400 به گزارش خبرگزاری هرانا مغازه شش شهروند بهایی در قائم شهر توسط ماموران اداره اماکن پلمب شد. من چه اصلاحی میکنم اگر وقت دارم محدودیت های شغلی و اقتصادیش هم بگم یا یعنی اینکه بله بفهمید صرف میخوام در خدمتون هستم. ممنونم. محدودیت های شغلی و اقتصادی. بر طبق مصوبه شورای عالی انقلاب فرهنگی جمهوری اسلامی ایران بهایان از اشتغال در مشاغل و اماکن دولتی محروم هستند. فرمانده نیروی انتظامی در سال 1386 با صدور دستور عملی به اداره اماکن نیروی انتظامی سراسر کشور دستور داده که ضمن شناسایی بهایان و تهیه آمار مشاغل و پراکندگی جمعیت آنان مانع حضورشان در شغل‌های با درآمد بالا و در رشته‌های شغلی مشروط به طهارت شود. از جمله این تعویض‌ها می‌توان به این موارد اشاره کرد: عدم صدور یا تمدید پروانه کسب بهایان، پلمب و تعطیلی مغازه‌ها و محله‌های کسب و کار بهایان. دستور به صاحبان ملکی مبنی بر عدم اجاره یا تمدید قرارداد مغازه به بهایان، دستور به فروشگاه‌های زنجیره‌ای و دفاتر دولتی مبنی بر عدم داد و ستد با فروشندگان بهایی، فشار بر صاحبان مشاغل خصوصی برای اخراج کردن کارمندان بهایی خود و یورش به اماکن کسب و کار بهایی، فتوای رهبران جمهوری اسلامی و مراجع تقلید بر ضد بهاییان که اینم باز مواردی از نقض انسانیت، نقض حقوق، مثلا کلا سید روح الله خمینی درباره بهاییان که فتوا داده بود که طایفه ظالم و کافر منشست هستند، سید علی خامنه‌ای که فتوای بر ضد بهاییان میگوید که جمعی افراد فرقه ظالم بهایی محکوم به کفر و نجاست هستند و از قضا و سایر چیزهایی که با رطوبت مصری در تماس با آنها بوده است باید اجتناب کرد و در صورت تماس با آنها با چیزی مراد مسائل طهارت در رابطه با آنها نسبت به اموری که مشروط به طهارت هست واجب است. و محمد فاضل لنکرانی میگه که بهائیان مسلمان نمی باشند بلکه کافر و نجسند. و آقای محمد تقی بهجت هم که میگه بهائیان رو نجس اعلام میکنه و هر گونه ازدواج و معاشرت و معامله با آنها رو مطلقا حرام میداند. جعفر صبحانی و میرزا جواد تبریزی و حسن نوری همدانی و ناصر مکارم شیرازی نیز بهائیان رو نجس و ازدواج و معامله با آنها رو حرام میدانند. و من در اینجا سوالم اینه که اینایی که خودشون رو به عنوان حالا رهبران دینی یا به عنوان کسایی که دم از اسلام میزنن واقعا چطور به خودشون این اجازه رو میدن که یک فردی که حالا صرفا به خاطر اعتقادش، صرفا به خاطر دینی که داره بخوان اینطور در واقع قضاوت بکنن و اینکه اونها رو نجس یا حالا اصطلاحاتی که به کار میبرن که واقعا قشنگ نیست، اصلا شایسته یک انسان نیست، بخوان به کار ببرن. و من با وجود تحقیقات زیادی که کردم متأسفانه نتونستم هنوز علت این که
چرا جمهوری اسلامی ایران یا اصلا چرا اسلام نمیتونه بهائیت رو به عنوان یک دین قبول بکنه؟ همونطور که مسیحیت اسلام رو قبول کرد و اسلام تونست بعد از مسیحیت بیاد، چطور اسلام نمیتونه بپذیره که بعد از خودش ممکنه دین دیگه بیاد؟ همونطور که بهاءالله قبلا هم گفته بود که بعد از بهاءالله رهبر دینی دیگری خواهد آمد، یعنی بهاءالله میگه که در واقع سایر دین ها مثل یک کتابی هستن که صفحات پی در پی هستن. همونطور که اسلام بعد از مسیحیت اومد و بهاییت بعد از اسلام اومد، دین دیگری بعد از بهاییت خواهد آمد. ولی من هنوز نتونستم متوجه بشم که چرا اسلام نمیتونه. البته دلایلی اینجا اشاره کردم که حالا به دلیل منافع مادی یا به خاطر خطر جایگاهی که دارن و یا اینکه جاسوس اسرائیل هستن یا خیلی از دلایل غیر منطقی که به کار برده میشه، واقعا من نتونستم قانع بکنه. اگر سایر دوستان دلیل قانع کننده ای میدونن که حالا تو این مقاله نبوده، خوشحال میشم که بفرمایید که چرا واقعا اسلام اینقدر با بهاییت سر ستیز داره و اونها رو نجس و کافر و واقعا خوشحال میشم اگر کسی هست که بتونه جدایی از این چیزی که من توی مقاله اومدم چیزی عنوان هست بکنه، ممنون میشم. مرسی از اینکه همراه هم بودید، مرسی از اینکه گوش کردید. همه که رحال کنم. ممنون از شما سرکار خانم، بسیار عالی، ممنون از گزارش سخنرانی کاملتون. من حالا یه موردی رو میخوام اینجا ذهنم میاد بابت سوالی که فرمودید خدمت شما عرض کنم. در مورد دلیلش اینه که خب مسلمانان محمد رو خاتم میدونن، خاتم یعنی کسی که ختم کرد بحث، بعد از اون دیگه هیچ پیامبری نمیاد تا حالا بحث اون مهدی موعود و صحبتایی که خودشون دارن و امام زمانی که منتظرشن بیاد و که دنیا رو به قولی خاکسازی کنه. و این یک به نظر من اینجور میاد که یک دلیل این که اینها نمیتونن حذف کنن این بحث بهائیت رو، چون بهائالدین خودش رو به عنوان نبی میدونست دیگه. من حالا ادعای نبوت یا ادعای پیامبری نکرده بود، ولی چون بحث دین بود و پیروانی داشت و اسلام معتقد بود که هر نبی، یعنی هر نبی میشه فرستاده خداوند که میاد، این میشه پیامبر، و چون بعد از محمد پیامبری دیگه نیامده بود، اینها نمیتونستن بپذیرن که همچین دینی هم میتونه وجود داشته باشه. من اینجور استنباط میکنم که این یکی از دلایلیه که باش مخالفت داشتن. آقای ناصری عزیز بفرمایید، در خدمت شما هستیم. مرسی آقای لطفی و ممنون از خانم رمضان. من هم همین نکته رو خواستم بگم. ببینید وقتی اسلام میاد میگه من خاتمه، دیگه انتهام، دیگه میبنده بعدش و دیگه اصلا نمیذاره ادامه پیدا بکنه و میگه این کامل ترین دینه و دیگه اصلا بعد از این هیچ دین دیگه ظهور پیدا نمیکنه و محمد خاتم الانبیاست و دیگه بعد از محمد هیچ وقت هیچ نبی نمیاد، وقتی میاد این نقطه رو میذاره آخر، به تبع خب دیگه هر چیزی که بعدش حالا بخواد ظهور پیدا بکنه یا کسی بخواد ادعای پیغمبری بکنه یا ادعای حالا یه دین دیگه بکنه، از دید اسلام خب باطل شمرده میشه دیگه، غالبا قابل قبول نیست، یعنی بسته میشه. همین بحثی که الان جمهوری اسلامی تو قانون اساسیش هم داشتیم دیگه، الان توی صحبتاتی که آقای دادخواه اشاره کردن برای اصل 12، این که دین رسمی ایران اسلام و شیعه اثنا عشریه و تا ابد غیر قابل تغییره. این تا ابد غیر قابل تغییر یعنی بسته دیگه، یعنی تا موقعی که جمهوری اسلامی ایران هست اصلا این دین تغییر نمیکنه و هر کسی بخواد بیاد بگه که نه باید تغییر بکنه، این میشه حالا کافر و چه میدونم محارب و افساد فلعرض انجام میده و هزار تا حکم دیگه میگیره. همین بستن باید این نقطه گذاشتن این آخرشه که راه رو میبنده برای دادن بقیه نظرات، یا کسی بیاد یه نظر متفاوتی داشته باشه نمیذارن دیگه صحبت بکنه دیگه. رویه‌ای که الان جمهوری اسلامی داره تو سالیان انجام میده و موفق هم بوده تا حدودی تو انجام این کارا.
همین خواستم همین رو اضافه بکنم آقای لطفی. مرسی از شما. ممنون از شما، دقیقا درست میفهمید. آقای شایگان میشنویم شما. درود از ما خدمت همکاران و ممنون از خانم رمضان بابت متنی که آماده کرده بودم. ببینید این نظر من، البته نظر شخصی من، این که چرا جمهوری اسلامی با بهاییان این کار رو میکنه. خب جمهوری اسلامی با بقیه مگه چی کار میکنه؟ با بقیه هم همین کار رو میکنه دیگه، این اصلا خب مشخصه. اما چرا اسلام با کلم بعد از خودش رو نمیپذیره؟ برای اینکه اصلا خاصیت دین همینه. شما در نظر بگیرید هر وقتی که یک دینی در قدرت بوده، یعنی یک حکومت دینی بوده، همون 2000 سال پیش که یهودیان بودن تو روم باستان، بعد عیسی میاد، بعد با اینا در ستیز بودن، یهودیان با مسیحیان نو با دین جدید در ستیز بودن و نمیخواستن یک دین دیگر رو به قول معروف رقیب خودشون بدونن، همونطور که مسیحیان با مسلمانان در جنگ های صلیبی و در قرون وسطا و غیره همیشه در ستیز بودن، نمیخواستن اینو بپذیرن، و همونطور اسلام هم با بقیه ادیان، یعنی ادیان بعد از خودش. بنابراین این خاصیت دینه. حالا هر وقت که یک دینی صاحب قدرت باشه مثل جمهوری اسلامی که الان یک حکومت دینیه، بنابراین همچین چیزایی رو میبینیم. ما زمانی میتونیم به اون نقطه برسیم که کلن دین رو یک مسئله شخصی بدونیم و از سیاست به کل جدا بکنیم. مثلا آقای قندیل دادخواه تو کنوانسیونشون داشتن میخوندن و من برام خیلی عجیبه. ببینید حالا این کنوانسیون 50 سال 60 سال و هر چند سال پیش نوشته شده، نمیدونم دقیقا چه تاریخی نوشته شده، در مورد ادیان مختلف نوشته شده، در مورد کسانی که نوکیش میشن نوشته شده، ولی در مورد خدا ناباوران یا آتئیستا اصلا هیچ مطلبی وجود نداره و این خیلی عجیبه، در صورتی که باید خب بروز بشه. حالا تو قوانین جمهوری اسلامی کاری نداره، این کسان قانون محسوب نمیشه، ولی حتی تو قوانین بین‌المللی هم وجود نداره. خدا ناباور، آتئیست، اینا تو کدوم رده قرار میگیرن؟ حقوقشون چی میشه؟ بنابراین خیلی نیاز داریم به کار کردن دیگه. فکر میکنم باید خیلی کار بشه روی موضوع. ممنونم. ممنون از شما جناب شایگان بابت نقطه نظری که ایراد فرمودید. آقای دادخواه میشنویم شما رو، بفرمایید. صداتون رو نده ما دادخواه. یک بار دیگه من مایک رو در اختیار شما میذارم. بفرمایید. متشکرم جناب آقای لطفی و خسته نباشید. میگم به خانم رمضان که به خوبی سخنرانی کردم. فقط من خواستم اضافه کنم یک مطلبی رو که خانم رمضان فرمودن در مورد دین، اینکه اسلام یا جمهوری اسلامی مشکل داره با بهاییت، خب مشخص، خودشون هم به قشنگی البته اشاره کرد که دلایلش چیه. بعد یک جاییشون فرمودن که چرا مسیحیت اسلام رو قبول کرد و اسلام بهاییت رو قبول نمی کنه. اتفاقا مسیحیت هم اسلام رو قبول نداره. ما اگه مسیحیت رو دقیقا مطالعه کنیم متوجه میشیم که حتی مسیحیت هم اسلام رو قبول نداره و قشنگ اشاره میکنه که آخرین نبی عیسی مسیح و کسی که عیسی مسیح به عنوان خداوند قبول نکنه ایشون نجات پیدا نمیکنه و دقیقاً اسلام یا هر دین دیگری رو رد میکنه. حتی مسیحیت یهودیت هم رد میکنه، یعنی میگه یهودیت هم چون عیسی مسیح رو قبول نداره اونم رد میکنه. این در رابطه با ادیان بود. و در مورد صحبت آقای شایگان که فرمودن ایشون چرا ما قانونی نداریم در مورد آتیستات، اتفاقا در من کنوانسیون که داشتم تحقیق میکردم در موردش، نه دقیقا بگیم به آتیست اشاره کرده، ولی اشارهش به این شکل هم هست که کسانی که به هیچ دینی باور ندارن خودش یک دین، کسی که به هیچ دینی باور نداره خودش در
اونم یک تیف درست میشه براش که اونم یک دین حساب میشه و حرفشون هم درست هست در این زمینه. خیلی متشکرم که مایک رو در اختیار قرار دادید. ممنون از شما. بله بسیار درست و دقیق فرمودید. بحث اینه که خب تو بحث مسیحیت به همین صورتی که ایشون عیسی مسیح پس از ظهور، حالا نمیخوام وارد جزئیاتش بشم، میگه خداوند در کالبد یک انسان اومد و یه بهایی رو پرداخت کرد برای گناهان انسان‌ها و هر کس میخواد گناهش بخشیده شده باید بپذیره و ایمان بیاره و باور قلبی داشته باشه که گناهش بخشیده بشه. مطمئنن و خب به شخص خودم واقف بر اینم که خود اسلام الگوبرداری کاملی شده از مسیحیت. یعنی خود من حالا با احترامی که نسبت به بقیه پیروان قائل هستم، ولی خب این نظر شخصی منه، خود من هم باور نمی کنم که همچین دینی وجود داشته باشه. اسلامیت اسلام رو به صورت کامل، علی رغم اینکه چه 38 سال پیروش بودم، ولی خب به دلایلی الان به این نتیجه رسیدم که به این باور رسیدم که امکانش نیست، یعنی درست و واقعی نیستش. حالا اصلا وارد بحثش نمیشیم، مقوله ما نیست. عزیزان اگه نقطه نظری دیگه ندارن ما بپردازیم به بحث آزاد. طبق قانون اساسی فعلی جمهوری اسلامی، دین رسمی کشور اسلام و مذهب اون همونجور که گفتن آقای دادخواه شیعه 12 امامی است و پیروان سایر ادیان از قبیل یهودیان، زرتشتیان، مسیحیان، مندانیان، بهائیان، حالا توی قانون صریحا بهائیان رو نیاورده، فقط تا مندانیان عنوان شده، تحت عنوان اقلیت هم از اونها نام برده و فقط در حد قانون برای اونها و مراسمشون و آدابشون به نوعی اونها آزاد هستن، ولی اگر بخوان اجرایی داشته باشن و بخوان کاری رو انجام بدن در سطح جامعه، مناسکی رو بخوان برگزار کنن، میبینیم که جلوگیری میشه و خب این فقط میگم در حد یک قانونه. با این وجود علی‌رغم به رسمیت شناختن این پیروان ادیان، اقدامات جمهوری اسلامی یک فضای تهدید و محدود کننده برای این پیروان ایجاد کرده. اما میشه گفت از آغاز 57 تا به امروز نه تنها ایرانیان، بهایی، یهودی، مسیحی و زرتشتی، که حتی اهل تسنن و دیگه فرقه‌های اسلامی، اهل حق، دراویش گنابادی و حتی شیعیانی که به نام‌های ملی مذهبی یا روشنفکر دینی شناخته میشن، از آزارها و سرکوب‌های این رژیم هم در امان نبود و نیستن، تا اونجا که عده زیادی از اونان به ویژه یهودیان و مسیحیان و بهائیان چاره رو در جلای وطن جستجو کردن و تن به مهاجرت به کشورهای دیگه دادن. این رژیم به دنبال اونه که فرقه شیعه رو در جهان اسلام جا بندازه و این خود دلیلیه که به خصوص اهل سنت ایران هم علی‌رغم اینکه مسلمان هستن و به نوعی اسلام رو باور دارن، ولی همچنان مورد آزار و اذیت قرار بگیرن و در محرومیت باشن. با یه نیم نگاهی به وضعیت معیشتی، وضعیت سلامت و بیمه و آموزش و امکانات رفاهی در این مناطق سنی نشین اگر بیاندازیم، به راحتی این مطلب قابل درک. در این مابین اما کردستان به دلیل شرایط خاص جغرافیایی، پیشینه تاریخیش، بیشتر از مناطق دیگه تحت این جفا قرار داره. همجواری با اقلیم کردستان عراق و ترکیه و سوریه که همگی دیر زمانی پیش یک ایالت بودند در ایران قدیم در زمان مادها و بعدها بخشی از اون، حدوداً 80% از این کردستان قبل به دولت عثمانی میفته که بعد از متلاشی شدن دولت عثمانی هم خود این به بین این چهار کشور ایران، سوریه، ترکیه و یه بخشی هم عراق تقسیم میشه و بین این چهارتا هر کدوم یه بخشی از این اقلیم ترکیه جزوی از اون کشور میشه.
ولی از لحاظ زبانشناسی و بیولوژیکی و ساختار بدن و لحاظ ظاهر و بدنشناسی به شدت شبیه ایرانی ها هستن، که خب این بر اثر این به نوعی باستانشناسی هایی که انجام شده و ظاهرشناسی هایی که حالا انجام شده، به نتیجه رسیدن که نژاد اینها ایرانیه. کل کردستان حالا فارغ از هر تو هر کشوری که وجود داره و از تبار مات ها هستن، از لحاظ بویش و رسم و رسومشون هم که تا به امروز هم حفظ شده. حالا اما این رژیم در دومه و به این خاطر کردستان از هر نظر در دستور کار نیروهای امنیتی ایران جمهوری اسلامی قرار داره. در این روزها با کشته شدن مهسا امینی که از تبار کرد بود، حرکتی آغاز شده و حدود 3 ماه از اون میگذره و در این بین سرکوب اعتراضات مردمی در سراسر کشور به اشکال مختلف انجام شد و در حال انجام شدنه. ولی اما در دو منطقه کردستان و سیستان و بلوچستان ما نوعی دیگه از سرکوب رو شاهد بودیم. به خصوص در حدود 20 روز گذشته ما در جوانرود، مهاباد و حالا اکثر مناطق کردستان ما شاهد این بودیم که با ادوات سنگین جنگی برای خاموشی این صدای اعتراض مردم، کردان عزیز به اون مناطق رفتن و این اتفاقات افتاد. یه سوالی همیشه توی ذهن من بوده که آیا واقعا مردم کردستان اینجور که این گونه جمهوری اسلامی میگه واقعا تمایل دارن که از ایران جدا بشن و حس جدایی طلبی دارن و میخوان خودشون یک کشوری داشته باشن؟ از دوستان میخوام مشارکت داشته باشن در این موضوع با هم دیگه تا بتونیم موشکافانه، نه حالا به صورت خیلی جزئی چون زمان محدودی هم داریم، بتونیم به نتیجه برسیم. یا یه نکته ذهنی، یک سوال ذهنی، این که دلیل این همه تبعیض نسبت به مردم کردستان حالا و میشه گفت سیستان و بلوچستان، میشه گفت این تبعیض نژاد، این تبعیض، این اقلیت بود، در اقلیت بودنه، این جفا بودنه، همش به خاطر این که بحث دینی عقیدتی داره، نوع دیدگاه عقیدتی این مناطقه، یا نه مسائل دیگه هم وجود داره؟ آقای ناصری عزیز در خدمت شما هستیم، بفرمایید. ممنونم آقای لطفی. در رابطه با سوالی که فرمودید، حالا قطعا جوابش نه، یعنی بحث جدایی طلبی که حالا خیلی وقته که جمهوری اسلامی، یعنی یه هربست که جمهوری اسلامی الان سالیان سال داره استفاده میکنه از این دیگه، همیشه مناطق کردنشین یا حالا حتی خوزستان و حتی شهر دیگر و تبریز و یه بره از زمان و جدای طلب می نامید و یه جورایی به همه مردم می قبولون که اونا جدای طلب هم و می خوان ایران رو تجزیه بکنن. دست میذاشون نقطه حساس مردم. خب خیلی از مردم، خیلی از ماها، حالا فرق نمی کنه، ما هم جزی از همین مردم هستیم دیگه، خیلی از ماها یه عرق ملی داریم دیگه نسبت به کشورمون دیگه. وقتی میاد یه نفر بگه که فلان استان یا فلان قوم میخوان ایران رو تجزیه کنن، میخوان ایران یک پارچه رو از بین ببرن، خب هر کسی که باشه یه مقابله میخواد بکنه با این اتفاق. نمیخواد یه اتفاق بیافته، چون هممون یه ایران یک پارچه رو دوست داریم دیگه، ایران رو با تمام اقوامش دوست داریم. ولی خب حداقل توی این 2 ماه گذشته با توجه به که اتفاقاتی که افتاد، همه مردم حتی اون کسایی که باور داشتن کردستان جدای طلبه، نظرشون عوض شده و مطمئنم دیگه همه 100% به این باور رسیدن که چه کردستان چه بقیه استان‌ها، همه و همه دنبال یه ایران یک پارچه هستن و هیچ کدومشون قصد تجزیه طلبی ندارن. و یه چیز دیگه هم، ولی نظر من، البته با توجه به این اتفاقاتی که افتاد، با توجه به محدودیتایی که حالا کردستان داره، والا به نظر من که حقشون هم هست اگه بخوان جدا بشن، به نظر من حقشون هم هست. این همه جفایی که حداقل توی این 30-40 سال گذشته علیه کردها اتفاق نیفتاد،
یعنی شما تو این 30-40 سال گذشته هر اتفاقی که میبینید بر علیه کردها افتاده، یعنی هم بحث فقرشون، بحث اشتغالشون، بحث عدم امکاناتشون، عدم جاده، نمیدونم آموزش، هیچی ندارن. یعنی واقعا زیر خط فقر دارن زندگی میکنن همشون. واقعا چه سودی براشون برده حالا اون مردم کردستان، چه سودی براشون داشته از این ایرانی که توش هستن؟ به نظر من واقعا اگر که قصدشون هم جدای طلبی باشه چیز عجیبی نیست، حقشونه واقعا. ولی کماکان این نیست، کماکانی که ما داریم میبینیم این نیست و همشون برای ایران الان دارن میجنگن. این کشتهایی که توی دو ماه گذشته دادن همش و همش برای ایرانه، برای ایرانی متحده، نه برای کردستان. یه مطلب دیگه هم بود، حالا من اونو میذارم تو مرحله بعدی، دوباره وقت میگیرم دوباره صحبت کنم. مرسی. ممنون از شما جناب ناصر. دقیقاً درست میفرمایید. ما حالا در زمان جنگ بنده که خودم سنی نداشتم، ولی خب تعاریفی که میشنوم و فیلم هایی که ساخته شد از واقعیت هایی که انجام دیده بودن و فیلم تبدیل به فیلم شد، واقعا تو بحث مناطق کردستان ما جفاهای بسیار زیادی دیدیم. حالا یه نمونه زیر درخت گردو رو نمیدونم دوستان اگه دیده باشن، واقعا به نوعی میشه گفتش که ما اونجا اون به نوعی اون کرد بودن بزرگی در عین ظلمت رو میتونی توش ببینی، حس کنی. آقای دادخواه میشنویم شما رو. جناب آقای دادخواه مایک در اختیار شماست، بفرمایید. متشکرم. البته موضوع کرد بودن و موضوع اهل تسنن بودن، چون مبحث ما اهل تسنن بود، دوتا مبحث جدا هستن. واقعا نمیتونیم کرد بودن و اهل تسنن رو با هم دیگه قاطی کنیم و یک مبحث خیلی واقعا گسترده ایه. نمیتونیم توی این ایتاش آیه ناصری یه جلسه خاص بذاریم دقیقا روی همین مبحث کرد بودن. اصلا ما ادیانیم، ولی یک سری هم توی اقوام گذاشته بودن که متاسفانه باز سندوستان، باز میگم متاسفانه اطلاعات کمی داشتم، اصلا شرکت نکردم. چون ما وقتی نظر میدیم باید اطلاعات هم داشته باشیم، راضی به اون منطقه، راضی به اون مردم، راضی به دینشون. به قول معروف باید عینک اونا رو بزنیم، کفش اونا رو بپوشیم، راه بریم، بعدا قضاوتشون کنیم. اینکه حکومت جمهوری اسلامی ایران بر اساس به تجزیه طلبی رو میزنه به کردها، این یک حربه است، یک متاسفانه حربه کثیفه. واقعا شاید حرف قشنگی نباشه، وگرنه کردها هیچ موقع نخواستن جدا بشن. ولی واقعا جمهوری اسلامی 40 ساله که کردها رو جدا کرده، یعنی به زور داره جدا میکنه، به زور داره تجزیهش میکنه. این جمهوری اسلامی است که داره کردها رو تجزیه میکنه. کردها نخواستن تجزیه بشن، کردها همیشه مرزدار بودن به معنای واقعی، نه فقط در شعار، در عمل مرزدار بودن. کردها هر کاری کردن که با همین جمهوری اسلامی کنار بیان، هر تبعیض رو قبول کردن، هر بدبختی رو قبول کردن توی مرز. نه اگه ما دقت کنیم نه امکاناتی دارن، نه هیچ امکاناتی نیست، بس حل از حساب کنیم، حتی فرودگاه ندارن توی بخش کردن و کارخونه ای ندارن، واقعا امکانات ندارن. ولی بازم اینا مقاومت کردن در مرز. شما دقت کنیم توی دوران جنگ تحمیلی مقاومت کردن. ولی ایران، یعنی جمهوری اسلامی ایران، هر روشی رو به کار برده که شیعه و سنی رو به جون هم بندازه، کرد و فارس و ترک رو به جون هم بندازه، از هر روش استفاده کرده. حتی توی دقیقا سالش یادم نیست، من همون دوران جنگ تحمیلی بود، حالا توی 60 بود، حالا 60 و چند بود دقیقا یادم نیست. منتها توی قارنا که اگه سرچ هم کنید توی اینترنت ما مشاهده میکنیم، قارنا یک کشتاری را افتاد توی روستایی هست، روستای نقد است، و اینکه این کشتار صورت گرفت، حالا سر چی بود این کشتار؟ سر همین بود که اینا میخواستن این کردا و ترکا را بجون هم بندازن، شیعه و سنی را بجون هم بندازن. آخوند امام جمعه وقت اون موقع ارومیه آیت الله حسنی بود، تا
تمام نقشه ها زیر سر ایشون بود که بعد حالا سه شیوه های استفاده کرده بود که بخواد این دوتا مردم شریف کرد و ترک رو واقعا تعصبشون رو برانگیخته کنه و به جون هم بندازه. و حتی ما میبینیم که اون موقع زنده دکتر قاسملو هم حرفش همین بود که ایران این همه پشت سرش واقعا برنامه در آورد، که خیلی ساده اگر شعاراش رو نگاه کنیم اینه که میگه دموکراسی برای ایران، خودمختاری برای کردستان، فقط دنبال یک خودمختاری ساده بود. ولی اینکه نه اینکه نه تنها خودمختاری ندادن، حتی یه زندگی ساده هم توی کردستان اگه ما بریم دریغ میکنن ازت. و من این مطلبم بگم، مزدن وقت میگیرم دوباره، البته حتی به خاطر دینم اگه برگردیم به اون اهل تسنن، توی تمام مدارس اهل تسنن منطقه کردستان کردها مجبورن با همین، من احترام دارم به همه ادیان، خودم از ابتدا بگم، ولی مجبورن همین دین شیعه دوازده امامی رو از اول تا آخر بخونن، به زور یاد بگیرن، تحمل کنن، پرچم‌های سیاه رو توی شهر تحمل کنن، بعد این عاشورا تاسوعا رو تحمل کنن. خب برای کسی که اعتقاد نداره به این سخته که بخواد این همه زور و این همه تبعیض و این همه ظلم رو تحمل کنه، در حالی که مثلا توی همین تهران ساده ترین چیز یک مسجد هست که حتی اجازه نمیدن یک مسجد اهل تسنن داشته باشه. من مایک رها میکنم و در خدمت هستم. ممنون از شما جناب دادخواه عزیز، از این موضوع آقای شایگان به اختیار شما است. درود مجدد. در مورد مبحث آزاد اول من یه توضیح کوتاه بدم که همونطور که آقای دادخواه هم گفتن، ببینید ما توی تهران فکر میکنم اگر اشتباه نکنم طبق برآورد 140,000 شهروند سنی مذهب داریم. خب از این 140,000 شهروند حتی یک مسجد برای این شهروندان وجود نداره. حالا این شهروندان ممکنه از استان گلستان باشن یا کردستان یا هرمزگان یا سیستان بلوچستان و غیره. ما در مورد اهل سنت داریم صحبت میکنیم. اما بیان رو موضوع کردا و اون چیزی که شما گفتیم، ببینیم اصلا بحث تجزیه و این داستانا، اول باید برگردیم به عقب که ببینیم از کجا شروع شده. تقریبا از دو قرن پیش شروع شده، از زمانی که دوره قاجاریه بود و شوروی به قول معروف کمونیستی و بریتانیای کبیر تصمیم میگیرن که بیان ایران رو به این شکل در بیارن، حالا بلوچستان رو به اون شکل، کردستان رو به این شکل، آذربایجان رو ما داریم توی تاریخ دیگه، ما میتونیم تاریخ رو بخونیم که شوروی استالینیستی به چه شکل اومد فرقه دموکرات آذربایجان رو انداخت و حزب دموکرات کردستان رو راه انداخت، قاضی محمد از کردستان و آقای اسمشو فراموش کردم تو که تو آذربایجان، اینا برای خودشون جمهوری تشکیل دادن، جمهوری مهاباد و غیره و زاره، که الان کاری نداره، اینا بحثش خیلی مفصل و یک برنامه جدا میخواد. حالا آقای دادخواه فهمیدن که خودمختاری یک خودمختاری ساده است. نه آقای دادخواه، من چون مطالعه کردم دارم اینو میگم، شما اگر اساسنامه حزب دموکرات کردستان رو بخونی یک خودمختاری ساده نیست. اینا میگن حتی ما باید برای خودمون به قول معروف یک وزارت خارجه، یعنی نه وزارت خارجه کلی ولی تو خارج از ایران هم برای خودمون دفتر داشته باشیم، واسه خودمون مناسباتی داشته باشیم و غیره و زاله. بنابراین به این شکل نمیشه اصلا. ببینید که اصلا تجزیه ایران امکان پذیر نیست، چون تجزیه ایران نیازمند یعنی یک ساختاری باید وجود داشته باشه. فرض کنید الان کردستان بخواد جدا شه، از کدوم بخش تا کدوم بخش؟ بعد کردهایی که تو شمال خراسان وجود دارن، آذربایجان میخواد جدا شه، از کدوم بخش تا کدوم بخش؟
اون شهرهایی که توی آذربایجان غربی هست که کرد و ترک همینجور که آقای دادخواه گفتن نقده، مثلا یکیش ارومیه یکیش، اینا به چه شکل خواهد بود؟ ترکایی که در شیراز وجود دارن اونا به چه شکل خواهد و غیره داره، یا ترکمن ها، ترکمن سر، اونا هم خودشون ترک میدونن، اونا خودشون ترکمن نمیدونن، اونا خودشون ترک میدونن، این به چه شکل خواهد بود؟ ببین اصلا ساختار و سازکارش وجود نداره که بخواد جدا شه. یک دو این که اصلا من چون خودم 12 سال عرض کردم توی این مناطق بودم، زندگی کردم، بین مردم بودم، یعنی شما خیلی فرق می‌کنه بین مردم باشی، رفت آمد داشته باشی، تو تاکسی بشینی چیکار کنی چیکار نکنی. اصلا و ابدا هیچ کدوم از این عزیزان به این فکر نمی‌کنن که بخوان جدا شن. این یک سری مسائلی است که جمهوری اسلامی حالا یا قبل‌تر از اون به خورد ملت دادن و ما رو ترسوندن از این موضوع. ولی خب خوشبختانه تو این 3 ماه گذشته ما دیدیم که چقدر مردم هوشیارانه تونستن از این فتنه عبور کنن. حالا فعلا من قطع کنم تا بعد. ممنونم. بسیار عالی. ممنون از شما و نقطه نظراتتون جناب شایگان. آقای ناصری عزیز بفرمایید. میشنویم شما. سلام مجدد. یکی در رابطه با بحث آزاد ما هستم بگم، آقای دادخواه فرمودن در رابطه با کردا صحبت کنیم، منم واقعا نیتم همین بود، یعنی که میخواستم که این ماه به خاطر این اتفاقاتی که حداقل توی 1 ماه گذشته افتاد بیشتر در رابطه با کردا صحبت کنیم، ولی خب حالا به خاطر که آره این کلمه را اگه بخوایم استفاده بکنیم خب به فراخوان اجازهشو نداریم چون مرتبط به کمیته اقوام میشه، ولی کن مجبور شده می نیستیم حقوق اهل سنت و کردها که حالا این دوتا رو بتونیم در کنار همدیگه هم به نقض حقوق اهل سنت بپردازیم هم به نقض حقوق کردها، یه جورایی به هم مرتبطه، نمیشه اینا رو از همدیگه تفکیک کرد. اون نقضی که داره واقعا تو مناطق اتفاق میفته رو واقعا هممون داریم میبینیم، میدیدیم و الان هم داریم میبینیم. هیچ امکاناتی ندارن، بحث معیشتیشون رو وقتی نگاه میکنیم میبینی واقعا همشون زیر خط فقر دارن زندگی میکنن، حالا چه اهل سنت باشن چه شیعه باشن فرق نمیکنه، اون مناطق کلا همش همین شکلیه. و اینکه فرمودین باید حتما اونجا باشی زندگی کرده باشی، درسته واقعا آدم باید باشه تو اون موقعیت از نزدیک ببینه لمس کنه که بتونه واقعا درک بکنه که تعویض یعنی چی. اینکه ما بشینیم حالا توی فیلم ها، توی چه میدونم حالا توی فضای مجازی، توی اینترنت یا توی چه میدونم اخبارا بخونیم ببینیم چه نقضایی داره اتفاق میفته، تا حد و حدودی آشنامون میکنه به این نقضا، ولی اینکه زندگی کردیم باشیم و از نزدیک لمس کرده باشیم این نقضا رو و این تعویض رو، اصلا کلا یه بحث کاملا متفاوته. بیشتر من میخواستم در رابطه با حالا این بحث اعتراضاتی که توی 1-2 ماه گذشته اتفاق افتاد صحبت کنم و اینکه کردستان و مردم کرد واقعا یه تنه، واقعا میشه گفت یه تنه دارن مقابله میکنن اونجا و اونجوری دارن کشته میدن. الان بیشتری کشتهایی که الان بالای 500 نفر آمار داریم که کشته شدن توی این 2 ماه خورده، این نزدیک 3 ماه، تعداد خیلی زیادیشون مربوط به اهل تسنن بودن که یا حالا مربوط به سیستان بلوچستان بودن یا مربوط به کردستان بودن. بیشتر کشته هامون مربوط به این دوتا استان بود. برای همین بیشتر میخواستم در رابطه با کردا صحبت بشه به خاطر این نقضایی که اتفاق افتاد و به خاطر این همه کشته‌ای که توی 1 ماه گذشته دادن کردا. حالا مرسی از شما بچه‌ها، ببینم نظرشون چیه در این رابطه، اگه بتونن در این رابطه بیشتر صحبت بکنن خب خیلی خوشحال میشم. مرسی از شما. خواهش میکنم. دقیقا سوال بعدی که توی آماده کرده بودم که عنوان کنم مربوط به همین بود که آیا واقعا دولت میترسه از کردستان و مردم کردستان که با ادوات سنگین میره به جنگشون، میره برای اینکه سرکوبشون کنه، و اینکه چرا دوست داره کرد رو سرکوب کنه؟ بالاخص تو این 2-3 ماه گذشته ما تمام، شاید خیلی از ماها ارتباط آنچنانی مردم ایران نداشتن با اون قسمت، ولی خب حالا خود بنده به شخص به دلیل بحث اقتصادی و خب کاری که تو ایران میکردم دوستان زیادی داشتم، رفت آمد میکردم چه تو هر دو منطقه، هم سیستان هم کردستان، و واقعا این مردمان رو نزدیک باهاشون زندگی کردم.
و میدونم چه آدم هایی هستن، از نیت قلبیشون، از رفتارشون، از مرد بودنشون. مرد نه به معنای غیرت، به معنای زناشون هم یه پا مردن، یعنی از بابت اینی که دل بزرگی دارن، از بابت اینی که قلب بزرگی دارن و خیلی خیلی به نوعی جروبوزه دارن، فرق توشون نمی کنه. و همین به نظر من یکی از دلایلی که این رژیم میترسه از این دو قشر به خصوص، که میبینیم همونجور که فرمودن آقای ناصری بیشترین آمار کشتن رو ما و نوع سرنگونی رو در این دو منطقه به خصوص با ادوات جنگی میبینیم، به دلیل اینکه از این دو منطقه میترسن، از این نژاد این دو منطقه میترسن، از اینکه اینها آدم اینا ایرانیانی هستن که قلبشون رو همه چیزشون رو برای ایران میدن، براشون مهم نیست کدوم منطقه از ایران، برای ایران میدن و این اهمیت داره و این خیلی قابل تحسینه. آقای دادخواه میشنویم شما رو، مایک رو در اختیار شما بذارم، ببخشید. بفرمایید. متشکرم. عرض کنم خدمتتون یکی از دلایل این که واقعا خود حکومت جمهوری اسلامی ایران تا حدی میخواد کردها رو جدا نگه داره از بقیه ایرانی ها این است که واقعا اون ترسی که داره کردها زیر بار زور نمیرن. یعنی ما اگه دقت کنیم، حتی مثلا توی منطقه کردستان اگه همین گشت ارشادی که خانم مهسا امینی رو به زور سوار ماشین کرده، یا ما توی فیلم ها میبینیم یا به عینه به چشم خودمون توی ایران بودیم و دیدیم، یک برخورد هایی میبینیم توی خیابون با خانم ها میشه، اگه توی کردستان همین برخورد ها انجام بشه احتمالا اصلا انجام نمیده این برخورد ها رو واقعیتش، و اگه انجام بده مثلا میدونی زیادم بخواد همچنین برخورد انجام بده این کار هیچ موقع اون خانه به نیروی انتظامی نمیره، چون اجازه نمیدن مردم و عملا اقدام میکنن اون کسانی که اون دور و بر هستن، کسانی نیستن که فقط بخوان نگاه کنن. کردا حالا متاسفانه خوشبختانه زیر بار حرف زور نمیرن و این برای جمهوری اسلامی یه چیز بدیه. و اگه ما توی همین اعتراضات اخیر هم دقت کنیم، واقعا بیشتر شهرها تا حدودی آرام شدن و تقریبا میتونیم بگیم که کوتاه اومدن، ولی کردستان کوتاه نیومد و همین کوتاه نیومدن الگو شد مجددن که شهرهای دیگه مجددن به پا خیزن و این الگو بودن برای ایران جمهوری اسلامی خوب نیست و برای همینه که کردها رو به شکل خیلی گسترده تری سرکوب میکنه و حتی ما تبعیضی که میتونیم بین کردها و اقوام دیگه توی ایران ببینیم، حتی در کشتن هم تبعیض هست. توی بوکان یکی از اتفاقا برادر یکی از دوستانی که در اعتراضات کشته شده بود سخنرانی کرد، خیلی قشنگ سخنرانیش این بود که گفت تبعیض به این شکله که توی کردستان با گلوله زنگی میزنن ما رو میکشن، توی شهرهای دیگه مثلا میبینی با باتوم و تفنگ‌های ساتسمی میزنن که معمولا ساتسمی اگر زور بزنن باعث کشتن نمیشه، گلوله زنگی در هر صورت باعث کشتن میشه، حتی توی کشتن هم تبعیض قائل میشن. و اما اینکه من صحبتی رو در رابطه با شایگان بگم که ایشون فرمودن جمهوری کردستان، جمهوری اولا جمهوری آذربایجان مال آیه ظفر پیشاور بود که موقع توی تبریز بود و جمهوری کردستان هم مال قاضی محمد بود، توی مهاباد بود، به پایتخت مهاباد تشکیل شد. و در رابطه با خودمختاری عرض کنم خدمتتون، خودمختاری یک کلمه متاسفانه که همه به معنی اولا به معنی که اسم کردها میاد خیلی ها زپه میگیرن، نمیدونم حالا این خصلته، حالا من تو ایرانم به بالای لطفی فرمونه منم کاراکاسبی میجوری بود که به خیلی از مناطق ایران میرفتم، به معنی که اسم کردها میاد زپه میگیرن. اینم برگرفته از همون ذهنیتی است که جمهوری اسلامی ته 40 سال درست کرده برای ملت، چون براخره ما تو این ایران بزرگ شدیم، 40 سال ذهنیت درست کرده که تجزیه طلبن تجزیه طلبن تجزیه طلبن.
وگرنه فدرالیت یک چیز خیلی عالیه که مثلا کردها درخواستش رو داشتن موقع عرض کردم زنده دکتر قاسمی میگفتن. و ما الان توی آلمان که هستیم دقیقا داریم توی همین فدرال بودن زندگی میکنیم و ما توی عراق هم اگه مشاهده کنیم باز قسمت کردستان عراق همون فدراله. فدرال بودن به این معنا نیست که ما بخوایم حالا به قلعه شایگان فرمون حالا ما کجا رو جدا کنیم، کجا رو بدیم به ترکا، کجا رو بدیم به کردها، کجا دادن نیست. فدرالیسم بحثش خیلی جداست. ما یه قسمتی رو به عنوان فدرال داریم، توی ایران میتونه به عنوان فدرال، اول و آخرش هم ایران باید واقعا تقسیم بشه به فدرال، یعنی ترکا فدرال بشن، کردها فدرال بشن، فارسا فدرال بشن، بلوچ‌ها و لورا و اقوام دیگه که هستن هم شما الان نمیتونم بگم. فدرال بودن به این معنا نیست که کردها بخوان جدا بشن و تجزیه بشه ایران، هیچ تجزیه‌ای در کار نیست. همین آلمانی که میبینیم فدراله، آمریکا فدراله، عراق بغل ایران بغل کردستان فدراله، همشون هم با هم هستن، یک منافع مشترک دارن و یک حکومت مرکزی دارن به اسم پایتختشون که توی آلمان مشخصه یا توی عراق یا توی آمریکا مشخصه. من در خدمتون هستم. بله، ممنون از شما و نقطه نظرتون. آقای ناصری عزیز در خدمتون هستم. یه نکته می‌خواستم بگم برای این بحث فدرال بودن، حالا آقای دادخواه فرمودن که حتما باید فدرال بشه، می‌خواستم بگم که اصلا ربطی به فدرال بودن نداره. یعنی این نیست که حتما باید فدرال باشه، مهم اون سیستم، اون دولتی که در واقع توی اون کشور حاکم میشه. الان توی این آلمان شما فرض کنید همین جمهوری اسلامی رو شما بردارید بیرون بذارید توی آلمان، حالا فدرال هم هست، چه اتفاقی میفته؟ مگه تو افغانستان؟ افغانستان هم خب ایالتیه دیگه، افغانستان هم خب مثل خیلی از استان‌ها ایالتیه، پاکستان همینطور، نمیدونم خیلی از کشورها این اینو دارن، ولی مشکل اون سیستم، اون دولت حاکم بر اون کشور، یعنی اون سیستم باید درست بشه. جمهوری اسلام یعنی ایران هم اگر که یک سیستم درست و خوب اصولی داشت، بدون هیچ فسادی، بدون هیچ مشکلی، یه سیستم کاملا درست، اقتصاد کاملا درست، نیازی نیست حتما فدرال باشه. یعنی میتونه همین ایران باشه ولی کن خیلی مقتدرتر و خیلی باثبات‌تر، مردم توی رفاه باشن و هیچ مشکلی هم نداشته باشن. می‌خواستم همین نکته رو بگم فقط آقای لطفی. مرسی از شما. ممنون از شما. دقیقاً یکی از صحبت‌هایی که همیشه در جمع دوستان میشه و در مورد آینده ایران چه نظر و پیشنهادی هستش، بحث جمهوری بودن یکی از آیتمایی که به قول دوستان روی میزه و خب در دست بررسیه. بحث جمهوری بودن، همین جهت شبیه آلمان، جمهوری فدرال، تمام این همونجور که فرمودید، دوستان فرمودن تمامی این قومیت‌ها میتونن به عنوان یک حزب درون این جمهوریت نماینده داشته باشن. ما الان حزب طرفداران هیتلری که تو آلمان هم هستن، خب توی مجلسشون هم حزب چپ به نوعی سهمیه داره. من با یه دوستات از این عزیزان حالا دهه 80 صحبت میکردم در مورد این موضوع که نظرتون چیه، شما که حالا چرف خیابونی دارید میجنگید، چه تصویری میرید، چی میخواید، نظرتون چیه؟ اونا حتی میگفتن امثال رجوی هم این امکان براش هست که بیاد و خودش رو توی آینده ایران تو اون ائتلافی که هسته شکل بگیره. باشه، شاید یه سری ها طرفدار اون باشن. یعنی من میخوام خدمت شما عرض کنم، اون کسایی که الان دنبال اینن که این انقلاب شکل بگیره، بچه هایی که این حرکت رو شکل دادن، خیلی فراتر از اون چیزی که مد نظر ماست دیدن، فکر میکنن و دنبالشن. تون جمهوری فدرال مد نظر اینها، تون ائتلاف مد نظر اینا برای ایران آینده، حتی میشه گفتش که از این حکومت فعلی هم این امکان رو بهشون میدن که بیان و یه مشارکتی داشته باشن، ولی محدود و در چارچوب یه سری ضوابط و قوانین. آقای شایگان، میشنویم شما رو.
ممنونم، مجدد درود به همه عزیزان و خسته نباشید. در مورد کردستان من خواستم بگم، ببینید میگم باید اونجا زندگی کرده باشیم تا تبعیض ها رو متوجه بشید. ببین شاید این مسائل خیلی ریزه ها، ولی من خودم شخصا اینو خیلی عمیق میبینم. مثلا شما کافی تو خیابون های مریوان یا سنندج یا حالا جای دیگه که خب غالبا اهل سنت هستن اون شهروندان اون شهرها، خب حالا اهل سنت که خب به شیعیان احترام خیلی خاصی هم میذارن، به امامهاشون هیچ وقت توهین نمی کنن، من واقعا ندیدم، ولی خب برعکسش خیلی زیاد هست متاسفانه. ولی خب میبینی مثلا تو خیابون مریوان خب اینا سنی هستن، شما نباید بیایی المان های شیعه براش به کاور. مثلا اسم خیابون گذاشته خیابون نمیدونم امام موسا کاظم یا چه میدونم، این میدونی چی میگم؟ ببین المان های شیعه به کار بره، یا مثلا پلاکارت های خیلی بزرگ میزنن که نمیدونم شهادت امام چیچی فلان، تسلیت باد و فلان چرتپرتا، یا مثلا تو ایام محرم دستجات را میندازن و غیره و زبه. ببین اصلا اینا خودش به نظر من یه نوع تبعیض خیلی آشکاره. حالا همونجوری گفتم تو تهران هم که شما اصلا یک دونه مسجد نمیبینی که برای اهل تسنن، حالا فرق نمیکنه شهروندان هر کدوم از استان ها باشن. بنابراین تو کردستان وقتی میری، حالا یک موضوع دیگه هم هست که اینکه آقای لطفی گفتن مردن نه خیلی مروت دارن، با مروت هم. خیلی جوان مردن، خیلی واقعا اینطوریه، یعنی شما رو اصلا نمیشناسه، یعنی شما به عنوان یک فرد غریبه وارد اون شهر بشو، مطمئن باش شب تو خیابون نمیمونی، مطمئن باش گرسنه نمیمونی، مطمئن باش اینو، یعنی من اینو میتونم چه میگن تضمین بدم به شما، این مدلی آدمی هستن کردها. و در مورد بحث نوع نظام سیاسی آینده، منم با آقای ناصری موافقم، خب رأی گیری خواهد شد و نوع نظام سیاسی اولا که به نظر من واقعا اهمیت دوم رو داره، چون اهمیت اول اینه که چه نوع قانون اساسی تدوین بشه که شامل همه افراد جامعه بشه، از همون افراد هموطنان عزیزمون تو کردستان تا بلوچستان بگیریم و تمام ادیان رو در نظر بگیره، حقوق زنان، کودکان، همه رو باید شامل بشه. حالا نوع سیستمش فرق نمی کنه، حالا سیستمش بالاخره مردم تعیین خواهند کرد دیگه، جمهوری باشه، جمهوری فدرال باشه، دموکراتیک باشه، هر چی باشه. به هر حال ممنونم از اینکه فرصت در اختیار من داشتید. ممنون از شما بابت این کلمه مروت، من فراموش کرده بودم جوانمردی و مروت. ممنون از شما. دوستان دیگر اگر نقطه نظر پیشنهادی دارن در این مورد میشنویم. این اتفاقاتی که افتاده حالا ظرف این دو سه هفته گذشته، دو هفته گذشته به خصوص، من کمتر پیام دیدم نسبت به روزهای قبل ترش، یعنی بعد از اون اتفاقاتی که توی مهاباد و جوانرود و اون قسمت افتاد و اون حجم بسیار سنگین ادوات جنگی که منتقل شد و کشت و کشتاری که اونجا به راه انداختی شد توسط رژیم جمهوری اسلامی، نمیخوام بگم ترس حاکم شد، نمیخوام بگم که تونستن صدا رو ببرن، نه، ولی نمیدونم چرا یه مقدار احساس من اینه، یا حالا تصاویر زیاد بیرون نمیاد، امکان حالا به هر دلیلی این احساس میشه یه مقدار تونستن اون منطقه رو ساکت نگهش دارن، حالا یه مقدار آرومش کنن حداقل. و حالا میگم اگر دوستان اطلاعاتی دارن که نقض میکنه این قضیه رو حتما به اشتراک بذارن، لااقل من یه مقدار از این نقطه کور ذهنیم فاصله بگیرم که نه هنوز برقراره. این یه مقدار در روزهای پیش رو برای ایران
و اتفاقاتی که در ایران داره میفته چند تا نکته خیلی حائز اهمیته. یکی یک دست بودن مردم و این ادامه دار بودن، همبستگیه خیلی مهمه. و یکی این که تو این بحث اعتراضاتی که پیش رو هست تو روزهای آینده، اعتراضات و اعتصاباتی که پیش رو خواهد بود و باید باشه، باید قوی تر باشه. و امیدوارم که این اتفاق بیفته و کمتر این چند روزی حالا داریم میبینیم میگن بیاد راهپیمایی سکوت کنین، اینا اینا اصلا بعد بره کنار. من نمیدونم حالا اینا حربه ای که خودشون مطمئنن تو دامن مردم میذارن که بکشونن به سمت سویی که خودشون دوست دارن. ولی به نظر من، نظر من اینه که همچین چیزی نباید باشه و باید دیگه وارد فاز انقلاب شدید. همون اتفاقاتی که توی مخابات و جوانرود و تو اون قسمت افتاد و این حجم از نیرو وارد اون منطقه شد، اگه تمام ایرانی اتفاق بیفته اینقدر نیرو نیستش که بخوان اعزام بشه و مطمئنن اتفاقات خیلی بهتری میفته. آقای شایگان بفرمایید. ممنونم و عذرخواهی میکنم که من زیاد حرف زدم امروز. در تکمیل حرف شما میخوام اینو بگم که ما از 3 ماه پیش مردم از 3 ماه پیش با هدف سرنگونی رژیم و آزادی ایران شروع به خیزش کردن، ولی الان متاسفانه اکانت های حالا اصلاح طلب یا سایبری یا هر چی که اسمشو میذارن دارن به سمتی میکشونن که به اعدام نکنید رسیده. من میخوام بپرسم تو 40 سال گذشته شما گفتین اعدام نکنید، کیو اعدام نکردن؟ جمهوری اسلامی بخواد اعدام کنه اعدام میکنه، حالا شما چه هشتگ بزنی هشتگش ترند بشه نشه اون اعدام میکنه. تنها روشی که میتونه این عزیزان رو از اعدام نجات بده اینه که جمهوری اسلامی سرنگون بشه. سرنگونیش هم فقط و فقط اینه که یه جمعیت چند میلیونی، واقعا باید میلیونی باشه تو تهران، حالا سایر شهرها مخصوصا تهران من دارم عرض میکنم، چون تا تهران جمعیت میلیونی بیرون نیاد اتفاقی نخواهد افتاد. در مورد کردستان که شما گفتین، تو کردستان یک تشکیلاتی دارن، شما دقت کنید سوای همه ایران اعتراضاتشون خیلی سیستماتیک و منظم و تشکیلاتی بود. این هم که میبینید الان یکم جوش آهن همچنان البته هست، ولی خب خیلی آرومتر نسبت به قبل شده. این باز تاکتیک، هرچند که متاسفانه رژیم همچنان داره از اینا هم بازداشت میکنه و هم حالا به نوعی قتل به قتل میرسونه و غیره، ولی اینا یک تاکتیک و به زودی موج جدیدی راه خواهد افتاد تا اونجا که من اطلاع دارم. البته فقط امیدوارم که زودتر بقیه جاها مخصوصا تهران خیلی مهمه که این بشه خاکستری، که من نمیدونم که قراره که یا سیاه بشن یا سفید، از این خاکستری بودن در بیان و ریشه ظلمو بکنن دیگه. به هر حال ممنون. بله دقیقا درست میفهمه. نظر شخصی منم همینه که تنها راه اعدام نکردن اینه که بریزن زندان‌ها رو باز کنن و مردم رو نجات بدن، اون موقع است که واقعا دیگه اعدامی صورت نمیگیره و باید انجام بشه. بسیار عالی. اگر دوستان نقطه نظری دیگر نیستش ما جلسه رو به پایان ببریم. بله آقای دادها اجازه بفرمایید. من بفرمایید جناب دادخواه. متشکرم جناب آقای لطفی، وقتتون زیاد نمیگیرم. فقط ما توی کردستان یه استاد داشتیم به اسم استاد شرکو بیکس، حالا شاید دوستان اشعار زیاد ترجمه شده به فارسی، شاید شما هم یا دوستان دیگه شنیده باشن. یه شعر خیلی قشنگ داره، من بذار خوندم. فقط خواستم اینو بگم در مورد کرد بودن. میگه به خدا، میگه خدای ایکاش یه بارم تو بیای کرد بشی تا ببینیم کردا چه بدبختی رو دارن میکشن. واسه همین میگم متشکرم.
بله ممنون از شما. همیشه میگم بازم میگم دوست ندارم بگم به امید تا پیروزی که نزدیکه و میبینیمش، به زودی میبینیمش. و تمام این نقص ها، تمام این تبعیض ها، تمام این ضعف ها برداشته میشه و در فردای پیروزی، حالا شاید ممکنه طول بکشه ولی انقدی طول نمیکشه، مطمئنا روزگار خوبی رو خواهند داشت، مخصوصا اقوام ایرانی که پای ایران وایستادن، واقعا با تمام وجودشون پای ایران وایستادن. بسیار عالی، ممنون از همه عزیزانی که تا این لحظه با ما همراه بودن. من در پایان جلسه از جناب آقای ناصری به عنوان منشی جلسه، دوست عزیز همراهمون آقای اسفندیار سنگری و آقای سردار مجیب یزدانی به عنوان صدا برداران و تدوین و جناب آقای کچویان و آقای شایگان به عنوان ادمین های جلسه، ممنون از شما بابت همکاریتون. در ساعت حدوداً 19 به وقت اروپا پایان جلسه رو اعلام میکنم. امیدوارم که لحظات آخر هفته خوبی رو داشته باشید و تا پیروزی.